دهه 50 یک مردی رو دستگیر میکنن به اتهام قتل و میبرن پای چوبه دار برای اعدام. اعدام هم میشه، اما اکثر آدم‌ها اعتقاد داشتن مرد بیگناهی رو دستگیر کردن و کشتن. مردم میگفتن قتل توسط یه شخص دیگه انجام شده و حالا اون شخص هم داره راحت واسه خودش به زندگیش ادامه میده. ممکنه تک و توک بعضیاتون اسم جان کریستی رو شنیده باشید، اما بهتون قول میدم چیزهایی که امروز توی این کیس میخوام براتون تعریف کنم بسیار متفاوت و جدیده. قراره امروز ابعاد متفاوتی از زندگی جان رو با هم بررسی کنیم. اصلیت جان اسکاتلندی بود، متولد 8 اپریل 1899. توی بعضی از منابع گفته بودن که از خانواده طبقه متوسط یا حتی رو به پایینه، اما من بعد از تحقیقات هم متوجه شدم که نه، خیلی هم زمان کودکیش تو خانواده فقیری زندگی نمی‌کرد. در واقع خانواده‌اش جزو لیوین سرونت بودن. حالا این لیوین سرونت چیه؟ ببینید، مردم اون زمان اگر فقیر بودن، خب به عنوان سرونت شروع می‌کردن خونه بقیه کار کردن. همین که سرونت شدن یکی از شغل‌های رایج بود، به عنوان خدمتکار کار کردن. همین که خب یک خونه رایگانی در اختیارشون قرار میدادن و میتونستن در کنار کار کردن یه حقوقی هم دریافت کنن، جای خواب هم داشته باشن. اما اگر خودشون خدمتکار داشتن یا حالا اصلا سرونت هم نداشتن اما تو خونه خودشون زندگی میکردن، یعنی انقدری پول داشتن که از خودشون خونه داشته باشن، جزو افراد پولدار توی جامعه حساب میشدن. برای همین نمیشه به چنین آدم‌هایی گفت در اون زمان که وضع مالیشون بد بود. خانواده جان هم همین بودن، خونه خودشون رو داشتن، حتی سرونت هم داشتن توی خونهشون. حالا نه یک خونه خیلی شاهنشاهی و چندین طبقه کاخ و اینا، اما خب به هر حال خونهشون اونقدری بزرگ بودش که سرونت داخلش رفت و آمد کنه. و در کل میخوام بگم اونجوری که خودش بعدها توی بعضی از منابع میگه من کودکی فقیرانه‌ای داشتم، نه، خیلی هم وضع مالیشون بد نبود. پدر جان عاشق کارهای محلی بود. یعنی چی؟ مثلا مجانی میرفت توی چیزهای خیریه شرکت میکرد، امورات محله رو انجام میداد، همش دنبال انجام کارهای داوطلبانه بود و باز هم تکرار میکنم در قبال این کارها هیچ پولی دریافت نمیکرد. این رو در نظر داشته باشید که اینا 7 تا بچه‌ن، به علاوه خود اون مادر و پدر، یعنی 9 نفر آدم دارن توی خونه زندگی میکنن. و حالا پدر خانواده که توی اون زمان همیشه اینجوری باب بوده که یه مرد نانآور باشه توی خونه، اصلا اهمیت نمیداد به این که حالا وضعیت مالیشون خوبه بده، به یه پولی نیاز دارن، به غذا نیاز دارن. تمام وقتش رو میذاش برای این که به در و همسایه کمک کنه، تو خیریه‌های مختلف شرکت کنه. پدرش علاوه بر این که مدام خودش رو درگیر کارهای بیهوده میکرد، بسیار مرد بی‌عاطفه‌ای هم بود. چرا میگم خودش رو درگیر کارهای بیهوده میکرد؟ ببینید 9 نفرن اینا توی این خانواده، 7 تا بچه دارن. شما به جای اینکه حالا بخوای بری در و همسایه کمک کنی، اول باید بتونی به خانواده خودت اهمیت بدی. این یکی از مهمترین اصل هاست. به جای تایم پاس کردن، برو یه کاری پیدا کن. اول به خانواده خودت برس. اگر خانوادت خوشحال بودن، بعد حالا به فکر غریبه ها و در و همسایه هم باش. اما نه، پدر جان چنین شخصیتی نداشت. میگفت اول غریبه ها، اول مردم و در آخر خانواده و بچه‌های خودم. مادر جان هم زن محبوبی بود بین در و همسایه و رفتاری مشابه همسرش رو داشت. نه از این نظر که از بچه‌هاش بزنه، از امورات خونه بگذره و بره همش پیش در و همسایه، اما اگر کسی به کمکی نیاز داشت، به همدردی، همدلی و مراجعه میکرد به مادر جان،
خب با آغوش باز ازشون پذیرایی میکرد. به خاطر این رفتارشون بین در و همسایه خیلی محبوب بودن. اما آیا واقعا بچه ها هم پدرشون رو دوست داشتن؟ خود جان خاطرات خیلی خوبی از مادرش داشت. میگفت مادر من یک زن خیلی فوق‌العاده بود و علنا خوشبختی دیگران توی زندگی خودش رو هم خوشحال میکرد. جان میگه من به یاد میارم وقتی همسایه ها توی هر موضوعی به مشکل میخوردن، امن‌ترین آدم رو توی محل مادر من میدونستن تا بیان ازش مشورت بگیرن. رفتار مادر جان با بچه‌ها هم خیلی عالی بود و به طور کل میشد گفت که یک مادر خیلی مهربونی بود. اما خاطرات جان از پدرش کاملا متفاوت بود. جان و بقیه خواهر برادراش وقتی جلوی در و همسایه و غریبه ها مجبور میشدن که صحبت کنن و نظرشون رو راجع به پدرشون بیان کنن، خب همیشه تعریف میکردن. میگفتن پدر ما مرد سخت‌کوشیه، مرد محترمیه و ما خیلی افتخار میکنیم که انقدر توی کارهای خیرخواهانه شرکت میکنه و به همسایه ها و اطرافیان و به مردم به طور کل اهمیت میده. اما وقتی که توی افکارشون وارد میشدین و نظر شخصیشون رو میپرسیدین، صحبتاشون برعکس بود. همیشه از خشم پدرشون حرف میزدن. تمام این خواهر برادر. پدر جان یک آدمی بود که بیشتر اوقات مست بود، خیلی خشن بود، تون صداش اکثر مواقع بالا بود، با تحکم صحبت میکرد، نه یک تحکم خوب. مثل خیلی از الگوهای رفتاری دیگه‌ای که ما توی کیس ها دیدیم، تقریبا از هر فرصتی استفاده میکرد تا سر بچه‌ها داد بزنه یا کتکشون بزنه. و به طور کلی این رفتارش باعث شده بود که بچه‌ها به جای علاقه داشتن به پدرشون، یک ترس خیلی زیادی رو ازش داشته باشن. اگر که جایی چیزی رو گوش میدادن، اطاعت میکردن، اصلا از سر علاقه و احترام نبود، کاملا از سر ترس بود. یکی از رفتارهای پدرشون که خیلی بچه‌ها رو اذیت میکرد، به ویژه جان رو، رفتن به کلیسا به صورت زورکی بود. آخر هفته بچه‌ها رو جمع میکرد، به زور ما باید بریم کلیسا شرکت کنیم. مجبورشون میکرد که خودشونو خوشحال نشون بدن، خیلی سر به زیر باشن، فقط چون میخواست اون قاب ما یه هپی فامیلی هستیم و همه چیز اوکی و من خیلی مرد عالی هستم رو بین آدم ها نگه داره. بچه ها هیچ وقت نمیتونستن با پدرشون در رابطه با نیازها یا مشکلات و خواسته هاشون صحبت کنن. در واقع پیدا کردن یک فضای مساعد و شرایط مناسب برای صحبت با پدرشون خیلی سخت بود که اکثر مواقع حتی وقتی تو بهترین حالت روحی روانی پدرشونا میرفتن سراغش، باز هم منجر به بحث میشد، منجر به کتک خوردنشون میشد و در نهایت مادرشون باید میماد ازشون دفاع میکرد. اما خب این دفاع برای مادرشون هم گرون تموم میشد. یه موضوع دیگه که خیلی توی خانواده‌شون مشکل به وجود می آورد روزای یک شنبه بود. پدرشون عادت داشت یک شنبه ها واسه خودش روی مبل لم بده و استراحت کنه، حالا چیل کنه، یه نپ تایمی باشه. اما شما حساب کنید توی یک خونه‌ای که 7 بچه وجود داره، آرامش و آسایش داشتن واقعا چیز سختیه. و این گله‌ای بود که همیشه پدرشون داشت. میگفت من الان برای چند ساعت میخوام کل خونه آروم باشه و خب نمیشه دیگه، 7 بچه‌ن. برای همین یک شنبه ها علنا تبدیل شده بود به یک جهنم، روز جهنمی برای بچه‌ها. یه بار یه اتفاق عجیبی میفته. پدر جان بهش تهمت میزنه که تو داشتی یه گوجه فرنگی رو میدزدیدی و شروع میکنه حسابی با شیلنگ کتکش زدن. این اولین باری بود که جان به صورت خیلی شدید از پدرش کتک میخورد. یه بار دیگه توی 7 سالگی پدرش به شدت جان رو کتک میزنه. در ادامه این کتک مجبور میشه خودش و خواهرش برای چند ساعت برن توی یه پارکی که نزدیک خونهشون بود اونجا بمونن، یعنی از خونه بیرونشون میکنه. مشکلی که وجود داشت، اکثر مردها توی اون زمان همین میزان خشن بودن یا حتی خیلی بدتر. یعنی جوری بودش که حالا اگر پدر جان بچه هاشو هفته‌ای 2-3 بار کتک میزد یا هفته 20 بار 30 بار سرشون داد میکشید، جزو مردهای نسبتاً کمتر خشن حساب میشد. یعنی ببینید بقیه دیگه چه میزان خشونتی نشون میدادن. خود جان توی یه قسمتی از خاطراتش میگه پدر من خیلی سختگیر بود ولی نسبت به پدرهای دیگه کمتر منو کتک میزد. این خشونت ها و کتک زدن ها از سمت پدرش باعث شده بود که از همون کودکی خیلی عصبی باشه، خوابهای بد ببینه،
کابوس بیاد سراغش، نتونه از تنهاییش لذت ببره، ترس‌های عجیب و غریب داشته باشه. مثلا خیلی وقتها توی زمان کودکی قبل از خواب یه سری نقطه میدید، یه سری نور میدید، توهم میزد. خب اینا به خاطر اینکه خیلی اعصاب و روانش درگیر بود دیگه. یکی دیگه از خاطرات خیلی اعصاب خورد کنی که جان از پدرش داشت، وقتایی بود که باید میرفتن و کار باغبونی انجام میدادن. پدر جان خیلی علاقه داشت به انجام دادن کارهای باغبونی و اصرار میکرد که بچه‌هاش هم توی این کارها باهاش شرکت کنن. به خصوص جان میبردش به کار میگرفتش و خیلی برای جان حوصله سربر بود، اما چاره ای نداشت جز اطاعت، چون اگر اطاعت نمیکرد قطعا تنبیه میشد، کتک میخورد و بعد از تمام اینا تازه جریمه های دیگه ای بود که حالا پدرش میخواست براش در نظر بگیره. ارتباط خود خواهر برادرها توی زمان کودکی بهتر از ارتباطشون با پدرشون بود. با هم صمیمی بودن، خیلی چیزها رو برای هم تعریف میکردن، هوای همو داشتن. میرسیم به حدوداً 10 سالگی جان. همه چیز تو زندگیش تو همین روالی بود که براتون تعریف کردم، تا اینکه یک مریضی میگیره و به خاطر این مریضی 5 ماه از مدرسه عقب میفته. رسیدیم الان به 10 سالگی جان دیگه، درسته؟ یه اتفاق عجیبی اینجا براش میفته که من وقتی داشتم کیسش رو بررسی میکردم، از نظر من این اتفاق یکی از مهمترین اتفاقها توی زندگیش بود. جان در حالی که یک کودک و باید کودکی کنه، جسد پدر بزرگش رو میبینه. پدر بزرگ 75 سالش از دنیا میره و اون زمان رسم اینطوری بود، حالا حداقل توی شهری که اونا زندگی میکردن، جسد رو توی خونه روی یه میزی میذاشتن و دونه دونه اعضای خانواده رو صدا میکردن تا بیاد و جسد رو ببینه. بعد حالا دیگه برن برای کارهای مراسم خاک سپاری و اینا. کار نداشتن که یک کودک 3 ساله داره میاد این جسد رو ببینه یا یک کودک 10 ساله یا یک آدم بالغ. این رسم بود بینشون. جان رو هم صدا میکنن، میگن باید بیای جسد پدر بزرگت رو ببینی. در واقع جان مدل سکته قلبی و مرگ پدر بزرگش رو نمیبینه ها، فقط جسدش رو میبینه. میاد وسط خونه میبینه دراز کشیده، افتاده، مرده. خب این خیلی صحنه ترسناکی برای جان بود و باعث شد که تا مدت‌ها بعد از دیدن این صحنه کابوس‌های مختلف داشته باشه. ترس و وحشتی که به جان دست داد بعد از دیدن جسد پدر بزرگش همیشه باهاش همراه موند و خودش رو توی ابعاد دیگه ای نشون داد. برسیم به سن 15-16 سالگی جان. اولین تلاش‌های جان برای تجربه کردن سکس و ارتباطات جنسی توی سالهای 1915 و 16 انجام شد. جان از نظر ظاهری و رفتاری هرگز یک تایپ سکسی نبود برای جنس‌های مخالفش. یه بار توی دبیرستان یک راهپیمایی را انداخته بودن و در طی این راهپیمایی قرار بود که دختر و پسرها زوج خودشون رو انتخاب کنن، هر کس بره جنس مخالفی رو برداره پیک کنه برای خودش. متاسفانه جان هیچ جفتی نتونست برای خودش پیدا کنه و در نتیجه همین اتفاق اون روز به شدت مورد تمسخر پسرهای دیگه همسنای خودش قرار گرفت. این مسخره کردنها برای جان خیلی سنگین بود. ذهنش رو خیلی به هم ریخته بود و مدام اطرافیانش، دوستهای دیگه پسرش بهش تلقین میکردن که تو خیلی زشتی، دختر حالشون از تو به هم میخوره، تو بهش دردی نمیخوری، حتی حیوانها هم تو رو انتخاب نمیکنن. در ادامه این تحقیرها یه روز جان میره توی یک پارکی، میبینه یه دختر همسن و ساله خودش توی پارکه، میره جلو و یهو لب این دختر رو بوس میکنه. خب طبیعتا اون دختر عصبانی میشه، یه دونه میزنه زیر گوشش، داد میزنه و میره. جان چرا این کار کرده بود؟ چند تا پسر دیگه هم اونجا بودن، میخواست به این پسرا نشون بده که ببینید من یه دختر رو بوس کردم. اما خب واقعا خیلی روش حیوانیه دیگه، آدم یهو بره کسی که نمیشناسه رو بوس کنه. نتیجه عکس گرفت. اون پسرایی که وایساده بودن شروع کردن مسخره کردن جان
و همین باعث شد که مسخره کردنها و تحقیرها حتی خیلی هم بیشتر شه. موضوعی که بود اینه که جان فاقد اعتماد به نفس و هر گونه تجربه بود. هیچ کسی توی زندگی نبودش که به این آدم یاد بده خب آداب معاشرت چطوریه، تو چطور باید با جنس مخالفت برخورد کنی، چطوری باید یک ارتباطی رو برقرار کنی. تنها چیزی که میدید تحقیر شدن از سمت همسن و سالای خودش بود. توی خونه هم که اصلا فضای خونه به خاطر پدرش جوری نبود که بتونه راجع به این مسائل صحبت کنه. تمام این اتفاقا باعث میشه که جان توی سن نوجوانی و جوانیش تمام مدت از کلمه عشق و عاشقی و زن و علاقه و دختر بترسه. جان میدونست که توانایی‌های جنسیش خیلی پایینه و همین موضوع ترس‌هاش رو بیشتر و بیشتر میکرد. این ترس کم کم باعث شد به نفرت پیدا کردن از زنها. مشکلات جنسی اون در واقع جسمی نبود بلکه روانی بود. مثلا اندام جنسیش مشکلی نداشت اما از نظر روانی نمیتونست وارد یک رابطه بشه. بالاخره در نهایت توی سن 17 سالگی میره توی یک لوکیشنی تا سکس بخره. پول میده، با یک سکس ورکر سکس میکنه و این میشه اولین باری که تونسته بود رابطه جنسی رو تجربه کنه. اما خب اونقدر براش راضی کننده نبود. جان یک حسرتی توی زندگیش داشت، اونم این که نمیتونست مثل همسن و سالای خودش بره بدون اینکه حالا پول بده سکس بخره یا یک کسی دوستش داشته باشه یک رابطه جنسی عاطفی رو با جنس مخالفش تجربه کنه. روانشناسا توی کیس جان میگن جان درگیر ادیپوس کامپلکس بود. من نمیدونم معادل فارسیش چیه اما براتون توضیحش میدم به زبان فارسی. ادیپوس کامپلکس به نگرش جنسی پسر نسبت به مادرش میگن که معمولاً توی رابطه‌ای که دارن، رابطه‌اش با مادرش و با پدرش، مادرش رو خیلی دوست داره، مادرش شخص خیلی محترم و مهربونیه و یک خصومتی با پدرش داره، اون آدم، اون کودک یا اون انسان. جان هم اینجا خب از پدرش متنفره دیگه به معنای واقعی و در عین این تنفر مادرش رو هم خیلی دوست داره. افرادی که درگیر ادیپوس کامپلکس میشن خیلی اوقات توی خیالاشون با مادرشون دارن سکس برقرار میکنن یا با جسد مادرشون دارن سکس برقرار میکنن. وابستگی عاطفی شدید و بیش از حدی آنورمال در واقع به مادرشون پیدا میکنن. تمام این موارد پیدا میشه. حالا من خیلی خلاصه دارم جمعش میکنم که از کیس خارج نشیم. فقط میخواستم به این موضوع اشاره کنم، این رو در نظر بگیرید. همه دوران کودکی و جوانی جان هم نان استاپ تلخ نبود. توی یک بازه زمانی خانواده میرن به منطقه جدیدی نقل مکان میکنن و یه ذره شرایط زندگی براشون اونجا بهتر بود. با یکی از برادراش عضو یک گروه سرود توی کلیسا میشه. تمرین ها و این آوازخوانی ها براش یک مقدار جذاب بود. به هر حال از محیط سمی مدرسه یا محیط سمی خونه چند ساعت میتونست دور باشه. اما واقعیت اینه دلیل اصلی جون شدنش به اون گروه سرود هم این نبود که خیلی علاقه داشت به موسیقی یا به کلیسا. یادتونه دیگه اصلا از کلیسا رفتن متنفر شده بود به خاطر اجبار پدرش. پس چرا رفته بود و شرکت میکرد؟ به خاطر اینکه میخواست با فعالیت کردن و شرکت کردن توی این برنامه‌های کلیسا به پدرش نشون بده که ببین من چقدر مطرحم، ببین من چه پسر خوبیم، من دارم از تو الگو برداری میکنم و کارهایی که تو انجام میدی و انجام میدم تا من رو تحسین کنی، به امید اینکه پدرش تشویقش کنه توی زندگی. اما خب ما خصوصیت اخلاقی پدرش رو میدونیم. جان تشویقی دریافت نمیکرد از باباش. در طی دوران تحصیلش هم جان دانش آموز باهوشی بود. نمره‌های خوبی هم دریافت میکرد. ریاضی و تاریخ رو از همه بیشتر دوست داشت، یعنی همیشه A+ دریافت میکرد توی این دوتا سابجکت و ضریب هوشیش هم بالا بود، 128 بود. اما جالب بود علاقه‌ای هم به مطالعه نداشت، یعنی همین نمره‌های خوبم که دریافت میکرد با کمترین مطالعه میتونست این نمره‌ها رو به دست بیاره. توی ورزش شرکت میکرد، حالا فوتبال بود، ورزش‌های دیگه بود، اما با وجود اینکه تو کلاب‌های مختلف میرفت، ورزش‌های مختلف انجام میداد، دوست‌های زیادی نداشت، نمیتونست با آدم‌های دیگه با همسن و سال‌های خودش ارتباط برقرار کنه. این رو هم بگم همسن و سالاش هم خیلی بهش این رو نمیدادن که بیاد و با هم صمیمی میشن. در واقع اکثر
پسرها توی اون دوران حالا های اسکول و اینا جان رو خیلی حساب نمی‌کردن. جان علنا توی دوران مدرسه محبوب نبود و حتی خیلی ها اونو فریک و عجیب غریب صدا می‌کردن. ولی برای جان این مسائل مهم نبود. اون با تنهایی خودش خوشحال بود، لذت می‌برد از وقتایی که زمانش رو داره به تنهایی سپری میکنه. در واقع خود جان هم خیلی دنبال این نبود که بتونه دوستی پیدا کنه، وارد اکیپی بشه. پیدا کردن دوست و رفیق حتی معذبش میکرد. این آدم حتی یه دونه دوست صمیمی هم توی زندگیش نداشت. درسش که تموم شد میره توی کارخونه پدرش، مشغول به کار میشه. پدرش یک کارخونه خیلی کوچیکی داشت، در واقع بگم کارگاه بهتره. اونجا مشغول به کار میشه، اما باز دوباره پدرش سر یه موضوعی بهش اتهام دزدی میزنه. یادتونه یه بار دیگه هم اتهام دزدی واسه یه گوجه فرنگی رو زده بود. من فکر می‌کنم این اتهام‌ها الکی بود. anyway بهش اتهام دزدی میزنه و از اونجا اخراجش میکنه. بهش میگه تو حق نداری تو محیط کار من کار کنی و برو واسه خودت یه جای دیگه یه کار دیگه پیدا کن. جان الان به سن جوانی رسیده، اما علایق این آدم، این مرد جوان علنا انفرادیه. تنها میره بیرون، تنها میره سینما، تنها میره پارک میشینه. خیلی علاقه پیدا کرده بود به تعمیرات و خودش رو هندیمند میدونست. میافتاد به جون لوازم خونه، همه چیزو برای خودش تعمیر میکرد و تا یه چیزی تعمیرش تموم نمیشد ولش نمیکرد که بره حالا سراغ یه وسیله دیگه‌ای. با حیوونا دوست بود، سگ و گربه ها رو دوست داشت. خیلی وقتا براشون غذا میبرد، حالا به حیوانای داخل خیابون کمک میکرد. اینا دارم میگم برای اینکه بتونید خصوصیات اخلاقیشو توی فضای کیس بهتر درک کنید. یعنی ببینید تمام مدت با این چیزها داشت سر خودش رو گرم میکرد. ما میبینیم جانی رو که با اشیا مشغوله، با حیوانات سر خودش رو گرم کرده، اما با تنها موجودی که توی زندگیش نمیتونه و نمیخواد ارتباط برقرار کنه انسان‌ها هستن. شاید جمله‌ای که بشه دوران جوانی جان رو به بهترین شکل خلاصه کرد جمله‌ای باشه که یکی از همسایه‌ها یه بار راجبش گفته. یکی از همسایه‌ها گفته بودش که جان یک پسر معمولی و آروم بود و هیچ چیز خارق‌العاده‌ای در این آدم وجود نداشت. شما می‌دیدید یه مرد جوان لاغر خجالتی میاد و میره و این تنها چیزی بود که میتونستید از این آدم دریافت کنید. هیچ چیز شگفت‌انگیزی توی این شخص شما پیدا نمی‌کردی که براتون جالب باشه یا حتی اون رو خیلی به خاطر بسپارید. اما قطعاً جان هم یک درونی داره که ناشناخته است. درون ناشناخته‌ای که شما باید عمیق‌تر زندگی یک نفر رو شخم بزنید تا بتونید بفهمیدش. بریم تو سال 1914. سال 1914 جنگ جهانی اتفاق میفته و حالا خیلی ها اعزام میشن برای جنگ. اتفاقا جان هم توی آرمی اسم مینویسه. خب چرا این کار رو میکنه؟ جان نه علاقه‌ای به سیاست داشت، نه تعصب خاصی مثلا رو کشورش داشت، هیچی. پس برای چی میره که تو سربازی شرکت کنه، به ارتش ملحق شه؟ به خاطر اینکه ملحق شدن به ارتش رو راهی میدونست برای اثبات مردونگیش. جان احساس میکرد اون مردونگی که باید درون هر مردی باشه رو نداره و حالا اگر بلند شه بره جنگ این مردونگی بهش برمیگرده، پس میتونه خیلی راحت ارتباط با جنس مخالفش برقرار کنه. در دوران خدمتش هم خیلی آدم معمولی بود، جزو معمولی ترین سربازها به حساب می اومد. خیلی وقتا بعضی از همخدمتیاش می دیدن که جان علاقه داره تنها بره این ور اون ور، حتی توی تایم هایی که مرخصی داشتن جان با اونا توی فعالیت ها و اکتیویتی های مختلف شرکت نمیکرد، خودش تنها میرفت. بعد اینا فکر میکردن اوکی جان یواشکی میره به مثلا بارهای مختلف سر میزنه تا با سکس ورکرها سکس داشته باشه، اما در واقع جان واسه خودش تنها میرفت سینما، تنها میرفت تفریح این ور اون ور. خب ما از جان این شخصیت رو پیدا کردیم دیگه، همه جا دوست داره تنها بره، اما هم خدمتیاش این فکر رو نمی‌کردن. دوران خدمتش قرار نبود مثل خیلی از پرونده هایی که تا الان بررسی کردیم آروم پیش بره، یک خدمتی کنه، سرو کنه به کشورش و حالا بیاد بقیه زندگیشو انجام بده. خیر، در اثر انفجار یک گلوله گاز خردل مجروح میشه. این مجروحیت
علنا ساید افکت خیلی بدی روش میذاره، در حدی که به گفته خودش تا 3.5 سال بعد نمیتونست صحبت کنه. دیدش به مشکل خورده بود، هوای مرطوب به شدت براش آزاردهنده بود، به سرفش مینداخت و گلودردهای بیوقفه امانشو بریده بود. اثرات اون گاز گرفتگی تا مدتها همراهش موند. خاطر این اتفاق خدمتش رو زود ترک میکنه. بعد از اینکه از خدمت میاد بیرون، میره توی یه سینما مشغول به کار میشه. جان از این خصوصیت اخلاقیایی داشت که دوست نداشت بیکار بمونه. هر چقدر حالا حتی یه کاری که پیدا میکنه مورد علاقش نباشه، اما بهتر از بیکاری میدونست. توی این بازه زمانی ارتباطش با خانواده‌اش خیلی کم رنگ شده بود، در حدی که برادرش عروسی میکنه، یکی از برادراش، و برای عروسی برای مراسمش دعوت میکنه جان رو، اما جان شرکت نمیکنه. اتفاق مهم بعدی که توی زندگیش میفته مرگ پدرش بود. پدرش از دنیا میره، 3077 پوند بهش ارث میرسه. در واقع خب داراییش که تقسیم شده بوده بین این همه بچه، این میزان به جان میرسه و انگار بعد از مرگ پدرش جان تازه عزت نفسی پیدا میکنه، میتونه که بره و با جنس مخالف صحبت کنه، استارت یک رابطه رو بزنه. اتفاقاً با یک شخص مهمی هم آشنا میشه به نام اتل سیمپسون. اتل رو بهش توجه کنید، یکی از شخصیت‌های اصلی داستان ماست. اتل سیمپسون توی 28 مارس 1898 به دنیا اومد. والدینش هر دو توی یه کارخونه ریختگری آهن کار میکردن و نمیشه گفت خیلی وضع مالی خوبی داشتن. برای همین اتل همیشه در طول زندگیش دنبال این میفته که بتونه شغل مناسبی پیدا کنه و خودش رو از نظر مالی بکشه بالا. یه خواهر و برادر هم داشت. خب از نظر خانوادگی جمعیت کمتری داشت نسبت به جان. سال 1904 پدر اتل از دنیا میره و همون یک مقدار پولی رو هم که در می آوردن از دست میدن. علنا به مشکل مالی میخورن و زندگی براشون تبدیل میشه به جهنم. این فشارهای مالی و سختیهای زندگی باعث میشه که اتل خیلی زودتر از همسنهای خودش مشغول به کار شه. همزمان که درس میخوند مشغول به کار هم شده بود. اتل و جان با هم توی یه خیابونی آشنا میشن که اون خیابون یه سرش نزدیک محل کار جان بود، یه سر دیگهش نزدیک محل کار اتل بود. اینطوری میشه که اینا همو ملاقات میکنن. اینجا شغل اتل توی این بازه زمانی که ما هستیم به عنوان یک تایپیست داره توی کارخونه‌ای کار میکنه. در عرض چند ماه به شدت به هم علاقه‌مند میشن. علاقه خیلی زیادی بینشون به وجود میاد و جان تصمیم میگیره که به اتل پیشنهاد ازدواج بده. احساس میکنه که دیگه نیمه گم شدهش رو پیدا کرده. توجه کردین دیگه، این اولین ارتباط جان با یک دختره. به صورت یک نامه از اتل خواستگاری میکنه، نامه رو میده به اتل و اتل هم پاسخ مثبت میده. اتل بسیار دختر زیبایی بود در اون زمان. دختر مستقلی بود، خوش اندام بود، زرنگ بود، خوش صحبت بود و حتی یه جورایی تا قبل از اینکه جنگ شروع بشه خواستگارهای زیادی داشت، خواستار زیاد داشت. پس چرا با این خصوصیات اخلاقی و خصوصیات ظاهری جواب مثبت میده به جان؟ ببینید جان اینجا خیلی رفتارش تغییر نکرده. جان همون پسر بی دست و پای خجالتیه که خیلی چیزها رو توی روابط بلد نیست. چجوریه که اتل به این آدم جواب مثبت داد؟ موضوع به خاطر جنگه. بعد از اینکه جنگ شروع میشه خیلی از مردها میرن وارد جنگ میشن و همین موضوع باعث میشه که ازدواج بین جوانها خیلی کاهش پیدا کنه. علنا یه جوری شده بود که هر کسی یک خواستگاری داشت. اون زمان هم اینطوری نبود که حالا آدم‌ها ازدواج نکنن و این خیلی تو جامعه جا افتاده باشه، یا اگر که یه دختری از یک پسری خوشش میاد بره بگه بیا با هم وارد رابطه یا زندگی مشترک شیم. فرهنگ اینطوری بود که دختره باید میشه یه مردی بیاد انتخابش کنه ازش خواستگاری کنه. برای همین اگر تو اون دوران یه دختری خواستگار داشت خیلی برد حساب میشد. دیگه هیچکی نمیگفت حالا این کسی که تو اومده از تو خواستگاری کرده تا با هم زندگی کنید چه شخصیتی داره، چه ویژگی هایی داره، سرش به تنش میارزه یا نه. الان اینطوری بود که وای خوش به حالت، آفرین، برد به حساب می اومد. و خب الان هم اتل جان رو داشت که ازش خواستگاری کرده بود. دلیل این که
جواب مثبت میده به خواستگاری جان این بود، حتی با وجود این همه تفاوت‌های ظاهری و فرهنگی که این دو نفر با هم داشتن. می 1920 با هم ازدواج میکنن. از اونجایی که جان ارتباطش رو خیلی با خانواده‌اش کمرنگ کرده بود، اونا هم برای مراسم ازدواج شرکت نمیکنن. اصلا اینا ازدواج خیلی خفنی هم نمیگیرن حالا برن توی کلیسا و بریز و بپاش کنن. میرن تو همون مرکز ثبت احوال ازدواجشون رو ثبت میکنن و زندگی مشترکشون آغاز میشه. ما گفتیم اتل از هر نظری حداقل 2-3 تا استپ بالاتر از جان بود دیگه. مثلا یک تایپیست خیلی ماهر بود، 2 تا مدرک تندنویسی داشت، 4 تا دیپلم مختلف برای خودش کسب کرده بود، سلیقه فکریش متفاوت بود. خب پس حالا زندگی مشترک این دو نفر با این همه تفاوت قراره چجوری پیش بره؟ چند ماه اول به صورت عالی پیش میره. علنا زندگیشون به گفته خودشون درخشان بود. اتل کمک میکنه به جان تا تبدیل بشه به یک انسان بهتر. بهش خیلی چیزها رو یاد میده، بهش آموزش میده که حالا به عنوان یک پارتنر، به عنوان یک همسر باید چطور توی رابطه برخورد کنه. جان هم مشارکت داشت، این چیزها رو سریع یاد میگرفت و هر دوشون با هم خارج از خونه کار میکردن، کارهای داخل خونه رو هر دو به عهده میگرفتن. خیلی وقتها جان تمیزکاری انجام میداد و کار نظافت خونه رو، غذا درست میکرد. اونطوری نبودش که اخلاق و رفتار پدرش رو بیاره توی زندگی مشترکشون و بشینه صبح تا شب لنگاشو بندازه روی مبل و به اتل بگه، با اینکه اتل درآمدش هم بیشتر بود، بگه خب تو برو کار کن تو این خونه، پول بیار، کارهای تو خونه رو هم باز تو انجام بده. این چیزا بین مردها اون زمان خیلی زیاد بود. جان بعد از تمام تجربیات سختی که با پدرش پشت سر گذاشته بود و تمسخر هم نوعا و پسرهای دیگه و همینطور زخم‌هایی که از جنگ براش به جا مونده بود، زخم‌های روانی و فیزیکی، الان یه اسکله امن پیدا کرده بود و اون اتل بود. زندگی مشترکش که خوب بود، شغلش رو هم که داشت. اما از اون جایی که ما میدونیم هیچ زندگی بدون عیب و ایراد نیست و بالاخره یه جا مشکلات میخوان در رو باز کنن بیان داخل، یه مشکل بزرگ تو زندگی این دو نفر وجود داشت. اون هم رابطه جنسیشون بود. این دو نفر توی برقرار کردن سکس و ارتباط جنسی مشکلات بسیار زیادی داشتن، جوری که شاید نهایتاً ماهی 1 یا 2 بار با هم سکس داشتن. تنها دلیل این بد بودن سکس و رابطه جنسی هم بین اتل و جان خود جان بود. جان اصلاً مهارت‌های جنسی رو یاد نگرفته بود. جان بلد نبود چطوری باید سکس کنه، چطوری باید پارتنرش رو به ارگازم برسونه، چطوری باید به پارتنرش لذت جنسی بده، حالا مثلا ترن آنش کنه یا خیلی چیزهای دیگه. ابتدایی ترین چیزهایی که شاید الان از کودکی به انسان‌ها آموزش بدن رو جان بلد نبود، با اینکه حتی ازدواج کرده بود. خب این خصوصیات رفتاری باعث می شد که اتل هم از نظر جنسی خیلی دلسرد بشه رو جان. الان چند ماه از ازدواج مشترکشون گذشته و اتل میگه خیلی خب تو که هیچ بخاری از حد بلند نمیشه توی روابط جنسی، پس حداقل بیا بچه دار شیم. شاید اگر یه بچه بیاد توی زندگیمون، یه ذره شرایط زندگی واسمون بهتر شه. تلاش میکنن برای بچه دار شدن و اتل هم باردار میشه، اما متاسفانه مجبور میشه این بچه رو سقط کنه. سقط جنین براش اتفاق میفته و در کنار این سقط جنین وقتی به دکتر مراجعه میکنه، دکتر بهش میگه تو هرگز نباید دوباره تلاش کنی تا بچه دار شی، چون اگر برای بار دوم بچه دار شدن رو بخوای امتحان کنی، خودت و بچه احتمال 95% آسیب میبینید و جونتون رو از دست میدید. بچه دار شدن رو برای اتل ممنوع کرد. این یک نقطه دارک بزرگی تو زندگی این دو نفر به وجود آورد. یعنی دیگه حالا کم کم غم و غصه ها داشت تو زندگیشون وارد میشد. به طور کل وقتی زندگی این دو نفر رو بیرون نگاه میکردید، به نظرتون همه چیز خیلی عادی بود بین این دوتا. یه کاپلی بودن که هیچ وقت با هم بحث نمیکردن، هیچ کس صدای دعوا مرافع اینا رو نشنیده بود، هیچ وقت سر جنگ نداشتن، سعی میکردن توی مسائل با هم کنار بیان و حالا دیگه همه چیز میگم خیلی عادی. اما کم کم میخوایم ابعاد دیگه ای رو از جان بررسی کنیم. جان هم مثل خیلی از کیس هایی که بررسی کردیم تا الان ابعاد تاریک داره. وقتی شما از بیرون جان رو نگاه میکردید، فکر میکردید یه آقای خیلی محترمیه که
همسر داره، میره سر کار، میاد تو فعالیت‌های کلیسا شرکت میکنه، اما یه خصوصیات اخلاقی جان داشت که کسی زیاد متوجهش نشده بود. اونم این که هر از گاهی از بعد از حالا سر کار یا هر زمانی که فرصتی پیدا میکرد میرفت به مکانهای مخصوصی که سکس ورکرها کار میکردن و سکس ورکرها رو تماشا میکرد. من خیلی تحقیق کردم اما توی هیچ منبعی این موضوع رو ذکر نکرده بودن که جان میرفت و سکس خریداری میکرد از این سکس ورکرها. همه گفته بودن میرفت تماشا میکرد. خب این تماشا کردن رو حالا تو ذهنتون داشته باشید. به دلیل اینو میفهمید که خب چرا میرفت نگاه میکرد، چرا سکس نمیکرد، چرا سکس نمیخرید. الان توی کیس ما به دوره رسیدیم که جان داره به عنوان یک پستچی کار میکنه. من نمیدونم الان حقوق یک آدم به عنوان پستچی چقدره، اما اون زمان حقوق بسیار پایینی رو برای پستچی ها در نظر می گرفتن. این حقوق کم جان رو خیلی ناراحت می کرد، باعث می شد که از شغلی که داره راضی نباشه. اما به جز میزان پایین حقوقی که دریافت می‌کرد، یه موضوع دیگه هم خیلی رو اعصاب جان بود. اونم این بود که به خاطر این شغل باید پیاده روی‌های طولانی رو انجام میداد. مثلا مسافت‌های خیلی طولانی رو میرفت و نامه‌ها رو حالا میرسون دست افراد. خب گفتیم توی جنگ زانوش هم مجروح شده بود دیگه، اصلا براش سری اتفاقهای سوای گلو و اون شیمیایی و اینا که شده بود، نسبت به گفته خودش زانوش هم به مشکل خورده بود. من اینجا باز خیلی تحقیق کردم، حتی با چند تا منبع موثق صحبت کردم و هیچ کدومشون نتونستن به من کیس پزشکی جان رو ارائه بدن که من ببینم کجا ذکر شده که زانوی این آدم در دوران جنگ به مشکل خورده. هیچ منبع دیگه‌ای هم به این موضوع اشاره موثق نکرده بود. یعنی همه اینجوری ذکر کرده بودن به گفته خود جان زانوش توی جنگ به مشکل خورده. حالا دو حالت داره، یا جان دروغ میگفته و توی جنگ همون فقط مشکل شیمیایی شدن برای گلوش و اینا به وجود اومده بوده، یا اینکه نه واقعا زانوش هم مجروح شده بود اما حالا سوابق پزشکی دیگه در دسترس نیست چون کیس قدیمیه. به هر حال وقتی که به دکتر مراجعه میکنه و یک پولی ماهیانه، خب به خاطر اینکه شیمیایی شده بود، از دولت افرادی که مجروح میشن به خاطر جنگ یک پولی دریافت میکنن که فکر میکنم ما هم تو کشورمون این موضوع رو داریم، یک سهمیه‌ای برای چنین افرادی هست وجود داره. اونجا همینطوری بود، جان یه سهمیه‌ای دریافت میکرد از دولت، این سهمیه‌اش رو به خاطر جراحتی که به زانوش وارد شده نمیگرفت، به خاطر همون موضوع شیمیایی شدنش میگرفت. بعد از اینکه به عنوان پستچی شروع میکنه کار کردن، خب پیاده رویاش طولانی شده بود و خیلی خستش میکرد، اذیتش میکرد، میره پیش دکتر گله میکنه، اما دکتر نه تنها راجع به زانوش بهش چیزی نمیگه که آره تو زانوت مشکل داره و اینا، بلکه بهش میگه این جراحاتی که برات پیش اومده بود و شیمیایی شده بودی، این اثر شیمیایی داره از بین میره و تو تقریبا به طور خیلی کامل رو به بهبودی، وضعیتت خیلی بهتره. و این به این معناست که حالا این سالری هم ممکنه از سمت دولت قطع شه دیگه، ولی خود جان نه، خود جان مدام میگه نه من حالم هنوز خیلی بده، من هنوز درگیر این مشکلاتم. من فکر میکنم جان بیشتر از نظر روانی توی اون دوران مونده بود و از نظر روانی نتونسته بود بهبود پیدا کنه. این مورد رو هم ما خیلی زیاد میبینیم توی کیس افرادی که از جنگ برگشتن و شما میبینید کاملا از نظر فیزیکی دیگه بهبود یافتن، اما از نظر منتالی هنوز توی اون دوران جنگ موندن. گفتیم درآمدش خیلی کم بود دیگه. شروع میکنه به یه کار عجیبی، شروع میکنه کم کم تمبر دزدیدن از محیط کارش. اینا رو میدزدید و میبرد حالا توی بازار سیاه با یه قیمت بسیار کمی میفروخت. طبیعتاً به سرعت گند این دزدیاش در میاد و اون شرکت از جان شکایت میکنه، میره دادگاه، 3 ماه میندازنش زندان. اما چرا جان چنین دزدی‌های کوچیک بی ارزشی میکرد؟ ببینید جان آدم باهوشی بود تا اینجا که ما بررسی کردیم. توی دوران کودکیش هم کمبود پول نداشت. خانواده متوسط رو به مرفهی بودن. سوای دستمزدی که داشت به خاطر پستچی بودن میگرفت، گفتیم به خاطر جراحات جنگی ماهیانه هم یه پولی از دولت دریافت میکرد. خود اتل هم داشت هفته $35
پول در می آورد، دستمزدش بود. همه اینا یعنی جان علنا نیازی به حالا پول و نیاز مالی نداشت که حالا همچین کاری رو انجام بده. 2 دلیل اصلی داشت. دلیل اول دزدی‌هاش، خیلی از سربازها وقتی از جنگ برمیگردن به خاطر اینکه دیگه اون نظم و انضباط توی زندگیشون وجود نداره، دست میزنن به جنایت‌های کوچیک و پیش پا افتاده یا توی برخی از کیس‌ها حتی جنایات بزرگ. دلیل دوم، شغل و زندگی جان از زمان کودکی تا به الان بسیار پیش پا افتاده بود. یادتونه اون همسایه رو که راجع به جان گفته بود جان بسیار پسر نرمالی بود، حتی خیلی ها میگفتن جان حوصله سر بره. خب انجام دادن این دزدی‌های کوچیک برای جان جذابیت داشت. ما آدم‌ها نیاز داریم توی زندگیمون هیجان وجود داشته باشه. خیلی هامون. حالا بعضی ها که زندگیشون به اندازه کافی توش تنش و مشکلات وجود داره دیگه خیلی دنبال هیجان نیستن و از هیجان دوری میکنن، اما آدمیزاد به طور کل به هیجان توی زندگیش نیاز داره. وقتی شما این هیجان رو به صورت سالم برای خودت توی زندگی درست نکنی، باعث میشه که از سمت نادرستش این هیجان به وجود بیاد توی زندگیت. مثلا ما الان میبینیم خب به خاطر وجود بازی‌های کامپیوتری، به خاطر حالا پیشرفت علم، تکنولوژی، محیط، فضاهای مجازی، شهر بازی میزنن، نمیدونم 1001 فسیلیتی ورزشی وجود داره، اون هیجانه به ما میرسه. میشینیم یه فیلم ترسناک میبینیم تا 3 ساعت زرد میکنیم، هیجانه رو دریافت میکنیم. اما زمان قدیمتر اینطوری نبود و اصولا آدم ها هم خودشون انقدر عقل و درک و شعورشون نمیرسید که ما به هیجان تو زندگیمون نیاز داریم، پس این هیجان رو به صورت درست وارد زندگیمون بکنیم. این بود که جان شروع میکنه به دزدیدن این تمبرهای کوچیک واسه هیجانه. حتی دلیل اصلی که میرفت روسپی ها رو میدید، چند دقیقه پیش گفتم بهش برمیگردیم، همین موضوع بود. دنبال هیجان بود، به خاطر یه کار یواشکی داشت انجام میداد. میدونست که در همسایه نباید ببیننش که این اومده داخل یه لوکیشنی و داره روسپی ها رو میبینه. همسرش نباید بفهمه. اینا همه تپش قلب رو میبره بالا، هیجان به آدم میده و خب جان رو ارضا میکرد. برخورد بعدی جان با قانون کمتر از 2 سال دیگه اتفاق میفته. حالا داستان از چه قرار بود؟ بعد از تمام این تنش هایی که توی زندگیشون به وجود اومده بود، خب این نتونستن برقراری یک رابطه جنسی مناسب بینشون یا زندان افتادن جان، بچه دار نشدنشون، جان و اتل تصمیم میگیرن که حدود 1 هفته برن برای تعطیلات. این تعطیلاتی که میرن توی یه موتل اقامت میگیرن و خب اینجا الان از نظر مالی یک مقدار تحت فشارم، باید حواسشون بیشتر باشه به هزینه هاشون. برای همین هتل نرفته بودن و به یه جای ارزون قیمت‌تر به موتل مانند رفته بودن. غذا و شام و ناهار و صبحونه‌ای که از این موتل میگرفتن هر روز توی منیوی غذا جزو غذاهای ارزون بود، چیزای ارزون رو حساب میکردن. در حین این اقامتشون یه روز صبح جان کنار صبحونه بیکن هم سفارش میده. حالا من نمیدونم اون زمان بیکن چقدر تفاوت قیمت داشت، فکر نمی‌کنم اونقدر هم تفاوت قیمت داشته باشه. الان که هیچ تفاوتی نداره، شما توی منیوی بریکفاست وقتی بیکن میگیرید چیز لاکچری و گرونی نیست، ولی حالا اون زمان مثل این که بود. این بیکن رو میگیره میخورن، 1 هفته اقامتشون تموم میشه و نوبت چک اوت میرسه. نوبت این بودش که دیگه حالا بیل گذاشتش جلوشون، حساب کنن هر مانده خورده حسابی که با موتل دارن و برن. توی این بیلی که ریسپشن جلوشون میذاره، بیکنی که تو صبحونه بود جان قبول نمیکنه، میگه نه من این بیکن رو سفارش ندادم، این کار من نبوده. ریسپشن بالا پایین میپره، میگه امکان نداره ما اشتباه کنیم، اینها مثلا شما امضا کردی خودت، ما اینجا اوردرها رو دونه دونه ثبت کردیم. جان زیر بار نمیره، الا بلا پول این بیکن رو نمیده و پول نداده میره سمت خونه. چند روز بعد از دادگاه براش حکم میاد، مجبور میشه بره دادگاه به خاطر ندادن پول یه بیکن. دادگاهی میشه. در طی دادگاهاش در نهایت قبول میکنه که پول این بیکن رو پرداخت کنه به اون موتل تا موتل هم شکایتش رو برداره. اما خب خیلی کار چیپ و عجیبیه دیگه. تو چرا باید سر قیمت یه
بیکن حالا مثلا چند سنتی، اینقدری بحث کنی که کارت به دادگاه بکشه. خبر این موضوع توی روزنامه ها پخش میشه، تیتر میزنن مردی که پول بیکن صبونش رو پرداخت نکرده بود دادگاهی شد. خب آخه ارزشش رو داشت تو به خاطر چند سنت این کار رو انجام بدی. باز برمیگردیم به همون بحث هیجانه تو زندگی جان. در واقع جان اصلا مشکل نداشت با پرداخت چند سنت. جان دنبال اون هیجانه و جر و بحثه بود تو زندگیش. 1 سال از این اتفاق میگذره و جان متوجه میشه که همسرش دیگه بهش هیچ علاقه ای نداره و در واقع با یک مرد جدیدی رفته توی ارتباط. جان میبینه دیگه نمیتونه این زندگی رو واقعا بیشتر از این جمع و جور کنه. انقدر خراب کرده، نه از نظر جنسی میتونه همسرش رو ارضا کنه، نه از نظر مالی میتونه هم سطح همسرش باشه و نه همینطور هیستوری خوبی داره. یک سره همش داره دردسر درست میکنه، هی برو زندان، هی سر چیزهای خورده دزدی‌های الکی. حالا باز اگر 4 تا دزدی درست حسابی میکرد آدم یه جایی دلش جا میداد. میبینه واقعا جایی توی این زندگی نداره و تصمیم میگیره که خونه رو ترک کنه. میره لندن، هیچ دوستی هم اونجا نداشت، هیچ کسی رو نمیشناخت. تو همون روزهای اولی که رسیده بود متاسفانه یک تصادفی صورت میگیره، یه ماشینی بهش میزنه و در اثر این تصادف زانوش که درد میکرد، حالا به گفته خودش به خاطر جنگ، بازوش هم به مشکل میخوره، مجبور میشن که چند تا بخیه بزنن و این زخم و بخیه های جوری میشه که تا همیشه همراهش تو رو بدنش باقی میمونه. اما حالا برگردیم به اتل، ببینیم اتل داره چی کار میکنه. زندگی برای اتل همچنان ادامه داشت. با اون آقایی که آشنا شده بود همزمان وقتی با جان هم توی رابطه بود ارتباطش رو قطع میکنه، اما خیلی میچسبه به کارش. اتفاقا ارتقای شغلی میگیره، الان دیگه تبدیل شده بود به یکی از بهترین تایپیست ها توی اون کارخونه‌ای که کار میکرد. دستمزدش بیشتر شده بود، جایگاهش توی شرکت، توی کارخونه یه طوری شده بودش که میشه گفت برای خودش غذای مخصوص داشت. یعنی توی یه رده‌ای بود، معمولا مدیرها و اشخاصی که سمت بالا دارن همیشه منیوی غذای خاص دارن. اتل هم به اون درجه رسیده بود. روز توی یه سالن رقص با یه پسری آشنا میشه، با هم میرن سینما، تئاتر، میرقصن، حتی چند تا سفر مختلف میرن. 3 ماه از رابطهشون گذشته بود که اون پسر یه روز متوجه میشه که اتلی حلقه ازدواجی داره و این رو در نظر بگیرید که اتل بهش نگفته بود متأهله و حالا همسرش گذاشته رفته. فکر میکرد که اتل مجرده. بعد از دیدن این حلقه مقدار بحث بینشون به وجود میاد و اتل در نهایت میگه که ببین من همسرم رفت جنگ و بعد از جنگ دیگه بر نگشت و حالا من لازم ندونستم این موضوع رو دیگه به تو بگم. چیزی که مهمه اینه که من تو رو خیلی دوست دارم. بازم اینجا اتل نمیگه که من و همسرم از هم جدا شدیم ولی حالا پیپری طلاق نگرفتیم، اون رفته سراغ زندگی خودش و منم زندگی خودم. به هر حال این موضوع رفع میشه، دوباره ارتباطشون ادامه پیدا میکنه، اما سر یک موضوع مهمتری به مشکل میخورن و مجبور میشن که رابطهشون رو برای همیشه پایان بدن. اونم سر موضوع بچه دار شدن. باز اینجا توی منابع ذکر نکرده بودن که دقیقاً چه اتفاقی راجع به بچه دار شدن باعث جدایی این 2 نفر شد. خب ما میدونیم اتل نمیتونه بچه دار شه، دکتر بهش گفته نباید بچه دار شه و بچه هم خیلی دوست داشت. آیا اون آقا هم بچه دوست داشت و حالا فهمیده بود اتل نمیتونه بچه دار شه، تصمیم گرفته بود رابطه رو تموم کنه؟ آیا اتل اصرار داشت که بیا با هم ازدواج کنیم و یک بچه‌ای رو به فرزندی قبول کنیم و اون آقا اصلا مخالف بچه دار شدن بود؟ مشخص نیست این جزئیات. چیزی که مشخصه اینه که اون رابطه خیلی خوب و عالی که اتل داشت تجربه میکرد متاسفانه به پایان میرسه. بعد از اون رابطه سفت و سخت با جان که نه سکس بلد بود، نه خیلی آدم اجتماعی بود، نه اصلا بلد بود که چطوری باید با یک زن با پارتنرش رفتار کنه، الان تو رابطه خیلی خوبی بود اما خب این رابطه هم تموم میشه. برگردیم به جان. جان با دومین زن زندگیش هم آشنا میشه، خانومی به نام مات کول. جان و مات توی یک سفر با هم آشنا میشن، خیلی به هم علاقه پیدا میکنن و بعد از چند هفته ارتباط برقرار کردن تصمیم میگیرن که یک زندگی مشترکی رو با هم شروع کنن. وضعیت مالی و زندگی جان همچنان خیلی افتضاح بود، پس میره خونه مات تا زندگیشون رو تو خونه مات با هم ادامه بدن. اما بعد از مدتی مشکلات این زوج دوباره شروع میشه. مشکلات اصلیشون هم به خاطر
خاطر بیپولی جان بود. جان ابداً توی هزینه‌های خونه به ماد کمک نمی‌کرد. خب اوایل ماد خیلی موضوع رو جدی نمیگیره، پیش خودش میگه حتما داره دنبال کار میگرده، حتما داره دنبال این میگرده که یه درآمدزایی بکنه و بهتره من بهش فرصت بدم. اما هر چقدر زمان میگذره ماد میبینه که نه، جان اصلا این خیالش نیست، نشسته رنت فری داره تو خونه این زندگی میکنه، همه چی رو استفاده میکنه، مصرف میکنه، میخوره و اصلا به فکر این هم نیست که هیچ پولی بیاره وسط. خب ماد هم صبر بی‌نهایت نداره دیگه، چندین و چند بار حتی تلاش میکنه برای جان کار پیدا کنه، اما هر بار جان این یه گندی میزنه، یه جوری خراب میکنه این موقعیت های شغلی رو. ما چندین و چند بار بهش میگه ببین تو باید تو هزینه ها شریک باشی توی این زندگی، اما جان اصلا جدی نمیگرفت این حرفو. انقدر این موضوع بینشون جدی میشه و رو اعصاب ماد میره که اواخر اپریل بود برمیگرده به جان میگه ببین اگر که نمیخوای سهم مالی خودت رو توی این رابطه بیاری وسط، خونه من رو ترک کن، من اصلا این رابطه رو نمیخوام. و جان اولین برخورد دارکش رو انجام میده، برمیگرده به ماد با تهدید میگه اگه من نتونم تو رو داشته باشم هیچ کس دیگه نمیتونه تو رو داشته باشه. خب این تهدید خیلی تهدید مهمیه. Big red flag. این یعنی علنا من یه بلایی سرتون میارم اگر که تو و من نباشیم که هیچ کس دیگه هم نتونه تو رو تو این دنیا ببینه. به هر حال سر این بگو مگویی که پیش میاد بینشون و این تهدید دارک جان خیلی بینشون شکراب میشه به قول خودمون و چند روز با هم حرف نمی زدن. یکمی ناراحتیشون بدتر هم میشه. این دو نفر هنوز با هم قهر بودن، صحبت نمی کردن. وقت نهار میشه، ماد فیش اند چیپس درست کرده بود و جان فیش اند چیپس دوست نداشت. ماد میشینه غذای خودشو میخوره و همونطوری که مشغول خوردن غذاش بود یهو احساس میکنه یه چیز خیلی محکمی خورد تو سرش و چشاش سیاهی رفت و افتاد زمین. بعد از چند ثانیه که چشاشو میتونه باز کنه، هنوز نیمه هوشیار بود، دستشو میذاره رو سرش، میذاره کنار صورتش، میبینه خون ریزی داره. میفهمه که یه شیئی به سرش برخورد کرده و یهو شروع میکنه به فریاد زدن، داد زدن. این داد و فریادش به گوش یکی از همسایه هاشون میرسه، همسایه‌ای که توی طبقه دیگه زندگی میکرد. اتفاقا این همسایه چندین و چند بار جان و ماد رو هم با هم دیده بود و خیلی هم از جان خوشش نمیومد. از این همسایه هایی بود که گوش به زنگ مونده بود ببینه یه وقت اتفاقی برای ماد نیفته، چون هیچ وقت حس خوبی نسبت به جان نداشت. همسایه میاد تو راهرو و با یه صحنه عجیبی روبرو میشه. ماد رو میبینه که دم در ورودی وایساده، 2 تا دست هی داره تلاش میکنه بکشتش تو. ماد داره فریاد میزنه و تا چشش به همسایه خورد میگه خواهش میکنم کمکم کن، نذار منو بکشه تو خونه، میخواد منو بکشه، بهم حمله کرده بود. و خب این همسایه هم میدید تمام سر و صورت ماد خونیه. ماد رو از دستای جان خارج میکنه. جانم وقتی میبینه یه شخص سومی اومده میره عقب، میبرتش خونه خودشون و با پلیس تماس میگیره. پلیس میرسه و وقتی که میخواد وارد آپارتمان ماد بشه، ماد الان تو آپارتمان همسایه‌شونه دیگه، میفهمه در از پشت قفل شده، یعنی جان رفته بود تو آپارتمان ماد، درم از پشت قفل کرده بود. درو میشکنن به زور و میفهمن هیچکی اصلا خونه نیست. از مدل به هم ریخته شدن تمام لوازم توی خونه و روی تاقچه، این رو پلیسا فهمیدن که بله یه نفر که خب همون جان بوده، تمام لوازمی که میتونسته تو چند دقیقه برداره رو با خودش برداشته و تخلیه کرده، خونه رو رفته. اما همه اینا تو چند ساعت اتفاق افتاده دیگه، یعنی هنوز امکانش بود جان رو پیدا کنن. میرن داخل خیابون، شروع میکنن گشتن نیروهای پلیس و از قضا جان رو هم پیدا میکنن، دستگیرش میکنن. ماد هم از اون ور رفته بیمارستان. بعد از اینکه دکتر زخم ماد رو بررسی میکنه، بهش میگه که زخم به طول 5 اینچه و 5 تا بخیه میخوره این زخم. خوشبختانه دکتر بهش میگه آسیب جدی تری ندیدی، مثلا آسیبی که حالا به مغزت وارد شده باشه و اینا. بعد از اینکه بخیه رو براش میزنن، 1-2 روز تو بیمارستان بمونی زیر نظر ما، میتونی برگردی خونه. تو همون تایم هم ببینید جان چقدر پرروه، میاد که ملاقاتش کنه. از پلیسا میخواد که منو ببرید من ماد رو ببینم و بعد از اینکه ماد رو میبینه ملاقات میکنه، خیلی اصرار داشت بگه ببین این اتفاق بود. چه اتفاقی؟ تو با یه چیزی زدی تو سر یکی، چه اتفاقی؟ شروع میکنه بهش گفتن که من داشتم با چوب بیسبال این ور اون ور بازی میکردم و یهو خورد تو سر تو، این یه حادثه بود. اما ماد قبول نمیکنه، زیر بار نمیره، میگه نه حادثه نبود، تو علنا میخواستی من رو به قتل برسونی. جان در ادامه بهش میگه
بیا به من رضایت بده، ببین برای من به خاطر این اتفاق میخوان نزدیک 3 سال حبس ببرن، اگر تو رضایت بدی این حبس رو برای من نمیبرن، من نمیرم زندان. ولی ماد به هیچ عنوان قبول نمیکنه و قصد رضایت دادن نداشت. جان توی روز دوشنبه 13 می به اتهام ایجاد صدمات شدید بدنی که برای ماد به وجود آورده بود توی دادگاه حاضر میشه. همون داستانش توی دادگاه هم تعریف میکنه، میگه با چوب، حالا نمیدونم یه چوب کریکت یا چوب بیسبال داشتم همینجوری آزمایشی تکونش میدادم، بازی میکردم و میخواستم اصلا به پشت صندلی ضربه بزنم که یهو اشتباهی این ضربه خورد تو سر ماد. اصلا نفهمیدم که ضربه زدم به سر ماد تا زمانی که دیدم افتاده زمین و داره از سرش خون میاد. بهش میگن چرا فرار کردی؟ میگه خب کنترل خودم رو از دست داده بودم، وحشت کرده بودم و این شدش که از پنجره فرار کردم رفتم، اما من نمیخواستم اقدام بهش قطعی بکنم، این یه تصادف مطلق بود. قاضی اما جانو باور نمیکنه، میگه جان داره دروغ میگه، یه آدم جنایتکار ترسو از این نظر که انقدر جسارتشو نداره اشتباه خودش رو قبول کنه و بگه بله من داشتم این کار رو میکردم، داره با داستان میبافه، داره دروغ میگه به ما توی دادگاه. قاضی بعد از بررسی کیسشون به جان میگه این زن با تو خیلی مهربونانه رفتار کرده، درسته حالا شما با هم تو رابطه بودید ولی بدهکار تو که نبوده، چند ماه تو رو راه داده توی خونه‌اش در حالی که تو یک پنی نمی آوردی توی این رابطه و تو در نهایت با چوب کوبیدی تو سرش. اگر یکم محکم‌تر این ضربه رو میزدی کامل میتونست ضربه مغزی شه و بمیره. اما خب خیلی ذوق نکنید، فکر نکنید حالا قاضی خیلی هم آدم عادلیه. فکر میکنید چقدر به جان حکم میدن؟ 6 ماه. تو داری میبینی این آدم اقدام به قتل کرده، تو داری میبینی این آدم علنا میخواسته یکی رو بکشه، 6 ماه بهش حبس میدی بره زندان. anyway دوباره میره زندان تا 6 ماه حبسشو بگذرونه. بعد از اینکه این 6 ماهش تموم میشه خب علنا که دیگه نمیتونه سمت ماد بره، حق قانونی هم نداشت، هم به پول نیاز داشت هم به کار کردن. دیگه مادم کنارش نبود که بتونه تو خونش راحت مفت بخوره و بخوابه و بگرده. چندین بار رفت دنبال کار اما واقعا به سختی بهش کار میدادن به خاطر سابقه جنایی که داشت. یه جا با بدبختی کار پیدا میکنه به عنوان راننده، اما چون چند بار بی اجازه ماشینای سابکارش رو برداشته بود، سابکارش ازش به اتهام دزدی شکایت میکنه و باز دوباره 3 ماه دیگه میفته زندان. باز چند سال بیایم جلو، این چند سالیه که من دارم میزنم جلو، علنا هیچ اتفاق خاصی روی زندگی جان نیفتاده. با همسرش تماس میگیره، بهش میگه بیا تکلیفمون رو مشخص کنیم، یا از هم جدا شیم، طلاق رسمی بگیریم. چیه اینجوری ما هنوز قانونی همسر هستیم با هم ولی خب تو دنبال زندگی خودتی منم دنبال زندگی خودم، یا اینکه دوباره برگردیم با هم زندگی کنیم. یه قرار ملاقات میذارن. بعد از این قرار ملاقات این سوال رو حضوری هم از اتل میپرسه، بهش میگه ببین تو علاقه داری ما زندگیمون رو با هم ادامه بدیم یا اینکه جدا شیم؟ برای من فرقی نمیکنه کدوم تصمیم رو بگیریم ولی خب یه تکلیفمون مشخص شه. اتل بهش میگه بیا یه چند بار بیشتر همو ببینیم، بالاخره خب چند سال با هم در ارتباط نبودیم، هر دومون تغییراتی داشتیم. بعد از این چند بار دیدنها باز علاقه بینشون به وجود میاد و این رو هم بگم جان خیلی تلاش داشت خودش رو آدم تغییر کرده و بهتری نشون بده. در پی این علاقه که مجدد بینشون به وجود میاد تصمیم میگیرن که به جای اینکه از هم جداشن مجدد برگردن پیش هم و با هم زندگی کنن. پس دوباره اینجای داستان اتل برمیگرده به کیس. تا چندین سال جان و اتل زندگی شادی رو با هم داشتن. جان تلاش میکرد اون عیب و ایرادهایی که توی گذشته داشته رو بذاره کنار، سعی کنه به اتل اهمیت بیشتری بده، بیشتر بهش عشق بورزه و ما یک جامپ بزرگی میخوایم بکنیم تا برسیم به 40 سالگی جان. یه موردی رو که من باید ذکر کنم، هنوز این 2 نفر توی زندگیشون اون بخش جنسی، رابطه جنسیشون خیلی لنگ میزنه از سمت جان، ولی خب حالا با وجود این مشکل
اینا چندین و چند سال زندگی رو با هم ادامه دادن تا ما رسیدیم به 40 سالگیش. سال 1937 نقل مکان میکنن به یک خونه بزرگتر اما قدیمی ساز. پولشون در حد خرید همون خونه بود، نمیتونستن برن توی یک حالا منطقه بهتر یا یه خونه جدیدتر همچین جای خریداری کنن. یکم میخوام خونه رو براتون توصیف کنم چون مهمه و ما توی این کیس با این خونه کار داریم. خونه 3 طبقه بود توی یک جاده کوچیک که 10 تا خونه در هر طرف جاده قرار داشت. خونه رو سال 1869 ساخته بودن. برای ورودی به سمت سنگ فرش باز می شدن. یه حیاط یا باغ مانند خیلی کوچیک هم پشت خونه بود. چون این خونه سایزش خیلی کوچیک بود، به اصطلاح اون زمان بهش میگفتن خونه عروسکی. دستشویی خونه داخل همون حیاط مانند بود و کلن لول آدم ها توی این محل و نیبرهود افراد کارگر بودن و نه افراد ثروتمند. حتی خیلی وقتها شما توی این محله گدا زیاد می‌دیدی. توصیف‌های مختلفی راجع به این خونه وجود داره. یه مقدار بعضی از توصیف‌ها متفاوته. مثلا توی یک گزارشی من دیدم که میگفتن خونه‌شون خیلی خونه محقری بود که توی یه محله پر از خاک بود. چیزی که ما میدونیم اینه که این خونه توی یک منطقه بسیار فقیرنشین بود. میشه گفت یکی از بدترین مناطقی که توی لندن وجود داشت. یه خونه کوچیک کهنه، یه خونه‌ای که در و دیوارش بوی نم میداد، نیاز به بازسازی داشت، خونه‌ای که حموم نداشت و دستشویش هم ته خونه، ته حیاط بود. یکی از دلایلی که این خونه انقدر ارزون فروش رفته بود، حالا خونه که خودش تو لوکیشن خیلی افتضاحی بود، خیلی هم کوچیک بود، اما باز نسبت به این آپشن‌های پایین خونه ارزون فروخته شد به جان و اتل. این بودش که قبلا یه جنایتی توی این خونه اتفاق افتاده بود. یکی توی این خونه یه کودک 10 ساله رو به قتل رسونده بود و بهش تجاوز جنسی هم کرده بود. این خبر رو خیلی توی رسانه ها کاور میکنن، اون زمان خیلی ترند میشه و این میشه که صاحب خونه تصمیم میگیره اصلا خونه رو رد کنه بره. نکته عجیب توی کیس این دختر بچه اسمش ورا بود. این بودش که هیچ کسی هم نتونستن پیدا کنش، متهمی نداشت این پرونده. به هر حال جان و اتل وسع مالیشون برای خرید خونه در همین حد بود. خونه رو میخرن. یه مقدار بیشتر از محیط خونه و همسایه ها بگم. بعد از ظهر خیابون پر میشد از بچه‌هایی که با سر و صدا بازی میکردن. یعنی علنا خیابون زمین بازی بچه‌ها بود، بچه‌های همون محله. اونم یکی از دلایل اصلیش این بود که اون زمان تو محله‌های خوب کنار هر چند تا خونه یه پارکی وجود داشت که بچه‌ها برن توی اون پارک‌ها بازی کنن، اما این محله چون خیلی محله داغونی بود همچین فسیلیتی نداشت. روزای تابستون عصرا شما خانم‌های خونه‌دار رو می‌دیدید که روی صندلی‌های شکسته یا لب پله‌ها و لب خیابون میشینن، در حالی که دمپایی پاشونه و بیگودی به سرشون بستن با همدیگه صحبت میکنن. آجرای خونه همه لکه‌دار شده بود، یه سریاش زده بود بیرون و همونطوری که گفتم واقعا نیاز به بازسازی داشت. در و پنجره‌ها شکلشون خیلی بد شده بود، از رنگ و رو رفته بود و موقع باز و بسته شدن بسیار صدا میدادن. اتاق خوابشون ته خونه بود با یه پنجره‌ای که به همون حیاط خلوت یا باغ کوچیکی که ته خونه است وصل میشد. یه آشپزخونه خیلی کوچیک هم داشتن. جان و اتل تصمیم میگیرن طبقه همکف زندگی کنن که شامل یه اتاق خوابی، اتاق نشیمن و یه آشپزخونه است و طبقه دیگر رو اجاره بدن به یک مستاجری. خونهشون حتی نزدیک ریل قطار بود. از پنجره صدای ریل قطار می اومد و اون لرزش قطار وقتی رد میشد تو خونه حس میشد، خونه میلرزید. حتی خیلی وقتها دود قطار کامل می اومد توی خونهشون. ما اینجا وارد یک بعد دیگه ای از پرونده داریم میشیم. خب فکر میکنم فضای خونه کاملا براتون جا افتاد. گفتیم جان حدوداً 40 سالشه دیگه. بعد از یه مدت زندگی محلی ها جان رو یه مرد آروم و یه کم نامحسوس میدونن. موهای جان تقریباً به رنگ قرمز مایل به زنجبیلی شده بود، چشماش آبی کمرنگ بود، پیشونی بزرگی داشت و اتل هم توی این دوره یه مقدار اضافه وزن براش به وجود اومده بود. به طور کلی خصوصیات اخلاقی هر دو خیلی تغییر نکرده بود. جان همچنان آدم آروم
آرومی بود که سرش تو کار خودش بود و از نظر بعضیا یه مقدار موذی به نظر میرسید. اتل هم یک زن احساساتی و شاد و خیلی اکتیو بود. بعضی از دوستای نزدیک اتل معتقد بودن که اتل یه مقدار سر یه سری کارا از جان میترسه. نکته‌ای که اینجا بود، جان و اتل به طور کلی، به خصوص جان، خودشون رو یه سر و گردن بهتر از بقیه همسایه ها میدونستن. برای همین جان خیلی تلاش میکرد این حریم خصوصی رو حفظ کنه. از بیرون که نگاهشون میکردی یه زوج آرومی بودن که سرشون به زندگی خودشون بود و یه سگ و گربه هم داشتن. علاقه ای نداشتن که بچه‌ای اداپت کنن، به سرپرستی بگیرن و همینطور خیلی هم علاقه نداشتن با بقیه همسایه‌ها بر بخورن. بازم میگم چون جان معتقد بود درسته ما داریم توی این محله زندگی میکنیم، اما لول ما، کلاس کاری ما بالاتر از اعضای این محله است. برای همین نه، بهتر اون فاصله‌مون رو با اینها حفظ کنیم. میخوام یه یادآوری بهتون بکنم. جان همچنان نفرت عمیقی توی وجودش نسبت به زنها حس میکنه و دلیل اصلیش هم اینه که زنها به طور کل خیلی به جان اهمیت نمیدادن و خودش هم اصلا عزت نفس کافی رو نداشت. برای همین به جای اینکه حالا رو عزت نفسش کار کنه، بتونه روابط عمومیش رو یه مقدار ببره بالاتر، تنفرش رو از زنها زیاد کرده بود. خود جان هم میدونست که از هیچ نظر نمیتونه یک زن رو راضی نگه داره. در کنار این نفرت، ترس هم داشت. خیلی میترسید وارد ارتباطی بشه با زنها. حالا وقتی میگم ارتباط، نه حتما مثلا ارتباط جنسی، حتی یه سلام علیک معمولی، یک ارتباط دوستی ساده. و هی میخواست این نفرت و خشمی که نسبت به زنها داره، نفرت و خشم و ترس رو سرکوب کنه. جالب بود وقتی با مردهای دیگه تنها میشد توی جمع، خیلی چاخان میکرد و من زنای زیادی تو زندگیم بوده و زنا برا من وقتی جوانتر بودم میمردن و از این حرفا. ولی خب ما میدونیم داستان چیز دیگه، یه واقعیت اصلا یه جور دیگه است. یه چیز دیگه هم که میخوام یادتون باشه، گفتیم از جوانتریاش مدام میگفت من مشکلات سلامتیم از جنگ هنوز خوب نشده دیگه و یک وسواسی پیدا کرده بود نسبت به این موضوع. همچنان این وسواس رو داشت و حتی خیلی وسواس شدیدتر هم شده بود. جان به بهانه‌های مختلف، به خاطر بیماری‌های مختلف، یا همش توی خونه میموند یا در طول سال بارها و بارها به پزشک مراجعه میکرد. ببینید اینجوری بهتون بگم، توی 15 سال اخیر زندگیش 173 بار به 2 پزشک مراجعه کرده بود. ببینید چقدر وسواس گرفته بود روی سلامتیش. دوران جنگ هم براش مثل یه عقده شده بود. با افتخار و وسواس عجیب و زیادی ازش حرف میزد. لباس جنگش رو توی یه جایی نگه داشته بود، یه چیزی دورش پیچیده بود که ذره‌ای حتی خاک روش نشینه، انگار که مثلا داره یه چیزی از جنس طلا رو نگهداری میکنه. درست توی یه روز بهاری بالاخره یه مستاجر جدید برای اون طبقه خالی خونه‌شون پیدا میشه. تیموتی ایونز و همسرش بیرل تورلی. این زوج میان آپارتمان بالا، طبقه بالا، به اونجا نقل مکان میکنن و کمتر از 1 سال بود که با هم ازدواج کرده بودن. منتظر اولین بچهشون بودن، یعنی بریل باردار بود. یه مقدار میخوام از تیموتی و بریل براتون بیشتر بگم چون باهاشون کار داریم. بریل 19 سالش بود، یک زن ریز اندام، و همسرش تیموتی یک مرد 24 ساله. تیموتی برای اینکه بتونه خرج زندگیشون رو در بیاره به عنوان راننده کار میکرد. به سختی میتونست بخونه و بنویسه و سواد کامل خوندن و نوشتن نداشت. قبل از اینکه حتی به دنیا بیاد پدرش خانواده رو رها کرده بود و رفته بود. تیموتی اصلا پدرش رو ندیده بود. توی دوران کودکیش عصبانیت‌های غیر قابل کنترل بهش دست میداد و همین باعث میشد که اوضاع براش توی خونه خیلی خشن بشه. حالا یا از سمت مادرش کتک بخوره یا خودش همش اعصابش به هم ریخته باشه. مادرش بعد از یه مدت با یک مرد دیگه ازدواج میکنه، اما تیموتی میبینه نمیتونه با اون مرد کنار بیاد، با ناپدریش نمیتونه بسازه. پس در نهایت نقل مکان میکنه به خونه این مادر بزرگش. ولی مشکلات تیموتی همینجا تموم نمیشه. اون مدرسه هم نمیتونست بره چون ضریب هوشیش پایین بود و تو مدرسه خیلی لنگ میزد، نمیتونست درس‌ها رو خوب یاد بگیره. حالا الان تیموتی 24 سالش شده، یک همسر داره، یک بچه‌ای
در راه داره که تا چند وقت دیگه به دنیا میاد، اما هوش و ذکاوتش در حد یه پسر 11 ساله باقی مونده. تیموتی به بلوغ کامل از نظر ذهنی نرسیده بود. خب حالا چجوری میشه که تیموتی با چنین خصوصیات اخلاقی میتونه یک زنی رو توی زندگیش پیدا کنه و با هم ازدواج کنن؟ اصلا چجوری با برل آشنا میشه؟ آشناییش با برل توسط یکی از دوستای مشترکشون صورت میگیره. در عرض چند هفته خیلی به هم علاقه پیدا میکنن و به سرعت با هم نامزد میکنن و بعدش هم ازدواج. تا همین چند وقت پیش قبل از اینکه بیان به خونه جان و اتل نقل مکان کنن، با مادر تیموتی زندگی میکردن. اما چون الان صاحب یک بچه‌ای شده بودن، دیگه نمیتونستن توی خونه مادر تیموتی زندگی کنن. جا براشون کم بود. تصمیم میگیرن که دیگه مستقل شن و خودشون حالا برن یه جا رو اجاره کنن. چون خونه جان و اتل هم لوکیشنش خیلی لوکیشن داغونی بود و فضای خونه‌ای هم که می‌خواستن اجاره بدن، فضای اتاق در واقع خیلی کوچیک بود، میزان اجاره هم اونقدر بالا نبود، به وسع این زوج جوان میرسید. در واقع خواهر تیموتی این آپارتمان رو براشون پیدا کرده بود. بعد از اینکه این آپارتمان رو میپسنده و میبینه که به باجت این زوج میخوره، میره یه مقدار لوازم اون طبقه رو براشون تغییر میده، یه ذره تزیین میکنه. موقعی که داشت این کار رو انجام میداد، میخواست طبقه رو یه ذره تزیین کنه، یه خاطره ای از جان تعریف میکنه. میگه اون روز من داشتم کارا رو توی خونه میکردم و احساس کردم که یه صدای انگار یکی داره راه میره، یکی نزدیک شده. وقتی که سرمو برگردوندم اینور، دیدم جان وارد آپارتمان شده، در حالی که یه فنجون چای دستشه، یه گوشه وایساده و یواشکی از پشت در داره منو نگاه میکنه. میگه من خیلی جا خوردم و با ترس و استرس گفتم که برادرم تیموتی هر چه زودتر میاد و لوازمشون رو میارن. جان تا اینو میشنوه همونجوری ساکت و آروم که اومده بود بودو ساکت و آروم برمیگرده میره. خواهر تیموتی وقتی این موضوع رو تعریف میکنه، مادر تیموتی ناراحت میشه و میگه که نه، من اصلا حس خوبی روی همچین صابخونه‌ای ندارم. صابخونه‌ای که از ابتدا همچین رفتار فریکی انجام میده، احتمالاً میخواد شماها رو اونجا اذیت کنه. دنبال یه آپارتمان دیگه بگردید. خواهر تیموتی هم موافق بود. خب میگفتش که این خیلی آدم عجیب غریبی و فریکی بود، صابخونه، یعنی جان. ولی نه، تیموتی مخالفت کرد. میگه که این جایی که پیدا کردیم اتفاقا خیلی هم جای خوبیه. بعد از چند ماه نوزادشون به دنیا میاد، یک دختر کوچیک و زیبا. اسمشو میذارن جرالدین. بعد از به دنیا اومدن جرالدین، فشار تو زندگی این زوج بیشتر و بیشتر شد. 2 مشکل بود. اولین مشکل خود تیموتی بود. دستمزدی که داشت دریافت میکرد به عنوان راننده اونقدی نبود که بتونه حتی هزینه‌های خودشون 2 رو تامین کنه، چه برسه به یک هزینه‌های یک کودکی که تازه به دنیا اومده. مشکل بعدی گله تیموتی از همسرش بود. برل سنش خیلی کم بود دیگه، الان تو سن خیلی کم ازدواج کرده بود و بچه به دنیا آورده بود، پس طبیعتاً تجربه خیلی چیزها رو توی زندگی نداشت. تیموتی این گله رو داشت که تو هیچ چی تو زندگی بلد نیستی، وقتی تو خونه ای کارهای خونه رو انجام نمیدی، آشپزی بلد نیستی و در واقع برل حتی بچه نگهداری هم بلد نبود. سر این مسائل این 2 نفر خیلی با هم دعوا می‌کردن. برل یه سره به تیموتی میگفت تو ارزه نداری پول بیشتری در بیاری، تیموتی به برل میگفت تو بلد نیستی بچه نگهداری، تو هیچ کاری تو خونه بلد نیستی انجام بدی. این دعواها انقدر گاهی اوقات شدید میشد که حتی درگیری فیزیکی بینشون پیش می اومد. آگوست سال 1949 یه اتفاقی بین این زوج میفته. برل فکر میکرد که تیموتی قراره یه مدت از شهر به خاطر کار خارج شه. برای همین یکی از دوستاشو به نام لوسی دعوت میکنه بیاد خونهشون. خب طبیعتاً شب موقع خواب، خونه‌ام چون خیلی کوچیک بود دیگه، یه اتاق خیلی کوچیک بود، این خونهشون بود. به لوسی میگه بیا تو تخت جای تیموتی کنار من بخواب. در حالی که این 2 نفر خواب بودن، تیموتی وارد خونه میشه. حالا یا برنامه‌هاش تغییر کرده بود یا کلاً برل اشتباه متوجه شده بود که تیموتی میخواد چند روز بره خارج از شهر. میاد میبینه دوست لوسی خونهشونه و رو تخت گرفته خوابیده، بیدارشون نمیکنه، مجبور میشه بره تو آشپزخونه بخوابه. اما موقع خواب تو آشپزخونه خیلی جاش کامفورتبل نبود، خیلی معذب بود. هی پا میشه این ور اون ور میشه، اینا قر میزنه و برل صداشو میشنوه، میفهمه تیموتی اومده خونه. بلند میشه میره باهاش شروع میکنه صحبت کردن که تو مگه قرار نبود چند روز از شهر خارج بشی؟ تیموتی هم قاطی میکنه، میگه برای چی دوستتو دعوت کردی خونه؟ تو میدونی وضعیت مالی ما خوب نیست، ما از پس مهمونداری بر نمیایم.
با هم بحثشون میشه. بریل بهش میگه که یعنی چی، من دوست نداشتم تنها بمونم، تو قرار بود چند روز از شهر خارج چی، خب دوستمو گفتم بیاد پیشم. و بریل برمیگره میگه چرا گفتی جای من بخوابه، من الان نگاه باید رو زمین تو آشپزخونه جای سرد بخوابم. این بگو مگو بینشون انقدر زیاد میشه که هی صدای هر دوشون میره بالاتر و علنا همسایه ها از چند تا خونه اینور اونورتر صدای داد و بیدادشون رو میشنیدن. خب نصف شب هم بود دیگه، همه جا خیلی خلوت. من برای چی دارم این دیتیل رو به شماها میدم؟ میخوام توجه کنید به همه چی. ببینید تا اینجا شخصیت جان و تیموتی با اینکه دارن توی محل زندگی میکنن دو تا شخصیت کاملا متفاوته. تیموتی اونقدر ضریب هوشیش بالا نیست که این رو بدونه حالا سر چند تا چیز کوچیک نصف شبی داد و بیداد راه نندازه، چون همسایه ها که نمیدونن اصل ماجرا چیه. اون چیزی که همسایه ها میشنون داد و فریاد توی تیموتیه. بهترین کار اینه که بذاری حالا اون شب بگذره، فردا راجع به این موضوع با همسرت صحبت کنی، یا حالا حداقل اگرم داد و بیدادی میخوای راه بندازین فردا تو روز روشن در حالی که سر صدا خیلی توی خیابون بیشتره این داد و بیداد رو راه بندازین. در صورتی که جان رو همسایه ها یه آدم سر به زیری که سرش به زندگی خودشه میشناسن. ما حالا به این موضوع جلوتر میرسیم که تیموتی این رفتار رو داشت چه تأثیری داره. جان که اینجوری موزیانه همه کاری هم میکنه، دید میزنه، کار یواشکی میکنه، ولی جلب توجه انجام نمیده بین همسایه ها، اون کاراش چه تأثیری داره. زندگی بین این زوج همچنان مدام با دعوا و داد و بیداد و بدهیای مالی داشت میرفت جلو. حتی یه بار بریل به جان و همسرش گفته بودش که تیموتی یه بار سعی کرده بود که منو خفه کنه اما موفق نشده بود. حالا ما نمیدونیم این حرف چقدر درسته، اما به هر حال اون چیزی که این وسط درسته زندگی این دو نفره، زندگی این زوجه که واقعا داره خیلی بد جلو میره به خاطر مشکلات و فشارهای مالی. اصلی ترین قضیهشه. در کمال وحشت بریل متوجه میشه که دوباره بار داره و وقتی این موضوع رو با تیموتی مطرح میکنه، تیموتی شروع میکنه اونو سرزنش کردن که الان وقت بچه دار شدن نبود، ببین چه کارایی میکنی. مثلا انگار بریل خودش شب خوابیده صبح پا شده و شکمش اومده بالا. بریل چند تا راه مختلف رو امتحان میکنه تا بتونه بچه رو سخت کنه اما موفق نمیشه. خب از نظر مالی واقعا توانایی این رو نداشتن که بتونن هزینه‌های یک بچه دوم رو تامین کنن. در نهایت تیموتی تصمیم میگیره خودش هم به دنبال این راهی بیفته برای اینکه همسرش بتونه از شر این بچه خلاص شه. حتی انقدر دنبال سقط این جنین بودن که به جان و همسرش اتل هم تیموتی موضوع رو میگه اگر جایی کسی رو سراغ دارید که بتونه این بچه رو سالم از بین ببره، سالم یعنی که جون همسرش به خطر نیفته، لطفاً به ما معرفی کنید. یادتونه گفتیم وضعیت خونه جان خیلی افتضاح بود، در و دیوارا بدجور بود، آجرا داشت میریخت، در و دیوار و لولاها صدا میداد. تو همین موقع جان میبینه که دیگه وضعیت این خونه خیلی بیریخته و واقعا باید یه بازسازی انجام بده. برای همین توی 31 اکتبر چند تا کارگر میاره تا یه تعمیرات اولیه‌ای توی این خونه انجام بدن. 1 نوامبر یک فاجعه ای رخ میده. در حالی که حالا این کارگرام هر روز دارن میان و میرن و رفت آمد توی خونه دارن. گفتیم بریل و تیموتی دنبال این بودن که بتونن جنین رو از بین ببرن دیگه. بریل به همون دوستش لوسی گفته بودش که جان به من پیشنهاد داده که من میتونم برات سقط جنین انجام بدم. من در واقع مهارت‌های پزشکی هم دارم و این مهارت‌های پزشکی رو از زمانی که تو جنگ بودم به دست آوردم. حالا ما میدونیم اینطور نیست. ما میدونیم جان شاید نهایتاً بلد باشه از یه جعبه کمک‌های اولیه استفاده کنه. بریل این موضوع رو با تیموتی مطرح میکنه و تیموتی موافقت میکنه. یعنی اولش یه ذره موافق نبود اما بعدش میگه خب خیلی فکر عاقلانه‌ایه، ما که داریم دنبال یه کسی میگردیم بتونه این بچه رو از بین ببره، خب چه کسی بهتر از صاحبخونه ما. اما بریل قبول نمیکنه، یه ذره دلش راضی نبود. میگه نه، من احساس میکنم جان داره دروغ میگه، جان مهارت پزشکی نداره، من نمیتونم جونمو بسپارم دست یه آدمی که از مهارت‌هاش مطمئن نیستم. تیموتی برای اینکه خیال همسرش رو راحت کنه میره با جان راجع به این موضوع صحبت میکنه. به جان میگه ببین اینجوریه، میگه تو مهارت
پزشکی نداری. جان خیالشون رو راحت میکنه که نه اینطور نیست، من اتفاقا مهارت‌های پزشکی بلدم، من اصلا توی جنگ یه تایم زیادیم رو برای مهارت‌های پزشکی داشتم مصرف میکردم، حتی من چند بار سقط جنین انجام دادم. بعد میره یه عکس قدیمی میاره که لباس فرم تنشه و اینا، لباسش تو جنگ بوده، اون عکس مال جنگش بوده، ولی هیچ ربطی نداره شما عکس توی جنگ نشون بدی یعنی مهارت پزشکی داری. میگه نگاه ببین من تو جنگ بودم. خب این خیلی دلیل محکمی نیست و هنوز هم خود تیموتی هم همسرش خیلی دودل بودن. تیموتی در نهایت میره پیش بریل و به قول خودمون مخشو میزنه که نظرش رو عوض کنه. میگه ببین من با جان صحبت کردم، آدم مطمئنیه، خیالت راحت، بلایی سرتون نمیاد. بعدم از همه مهمتر ما نمیتونیم هزینه یک بچه دومی رو تامین کنیم، ما حتی تو هزینه خودمون 3 نفر هم موندیم، چه برسه به اینکه خانواده‌مون 4 نفره بشه. بالاخره بریل هم قبول میکنه، اما چند ساعت بعد دوباره یک درگیری دیگه بینشون پیش میاد. تیموتی میفهمه پولی رو که چند روز پیش آورده بود توی خونه، همسرش برای یه سری لوازم و مخارج خونه خرج کرده. تیموتی هم قاطی میکنه، میگه که من این پول آورده بودم حالت سیوینگ باشه. سر این موضوع با هم بحثشون میشه. این بحث باز دوباره شدت میگیره و تا چند روز با هم خیلی حرف نمی زدن. بعد از چند روز بریل به تیموتی میگه فردا قرار روزی باشه که من با جان میخوام سقط جنین انجام بدم. اما تیموتی اصلا این حرفو جدی نمیگیره، میگه مثلا با هم تو قیافه بودن دیگه. باز دوباره همون شب هم با هم سر یه موضوعی بحثشون میشه. این بحث انقدر شدید میشه که همو هول میدن، لوازم میریزه، خیلی سر صدا بلند میشه. یعنی تمام مدت همسایه ها همش میشنیدن که این 2 نفر دارن با هم دعوا میکنن. فردا صبحش باز دوباره بریل به تیموتی میگه برو به جان بگو من امروز آماده انجام این سقط جنین هستم و کار رو شروع کنیم. تیموتی هم اینو به جان میگه و قرار بود این سقط جنین رو زمانی انجام بدن از نظر تایمی که دقیقاً تیموتی سر کاره. اون روز تیموتی دلش خیلی ناآروم بود، نتونست طاقت بیاره و تا آخر پایان ساعت کاری سر کار بمونه. زودتر از سر کار برمیگرده خونه، میگه ولش کن بذار برای این سقط جنین کنار همسرم باشم. حالا درسته هر چقدر با هم مشکل داریم ولی تو این راه تنها نذارمش. از پله ها میره بالا، وقتی در خونه‌شون رو باز میکنه با صحنه عجیبی روبرو میشه. همسرش رو میبینه که افتاده روی زمین و تکون نمیخوره و جان در حال تجاوز به همسرش بود. کنار همسرش یک گاز با لوله لاستیکی برای نفس کشیدن وجود داشت. کارایی این گاز با لوله چی بود؟ اینکه بتونه بریل رو بیهوش کنه تا حالا عملیات سقط جنین رو انجام بده. اما حالا بیهوشش کرده بود و داشت بهش تجاوز میکرد. همه اینا تو چند ثانیه دیدن اتفاق میافتاد. تیموتی داشت نگاه میکرد. اما چیز اصلی که تیموتی رو خیلی وحشت زده کردش تنابی بود که دور گردن همسرش دید. چشمای همسرش باز بود و شده بود کاسه خون. از دهن، بینی و اندام جنسیش خون ریزی داشت. معلوم بود که خفه شده. جان در واقع خفش کرده و الان داره به جنازش تجاوز میکنه. جالبه تا چند ثانیه اول که تیموتی وارد اتاق شده بود جان اصلا نفهمیده بود که تیموتی اومده. بعد از چند ثانیه یهو میفهمه جان اومده، سریع خودشو جمع جور میکنه و شلوارشو میکشه بالا و شروع میکنه طبیعی بازی و صحنه سازی. میزنه زیر گریه به تیموتی، میگه با گریه میگه آره وسط انجام سقط جنین همسر جونش رو از دست داد. تیموتی بهش میگه من دیدم تو داشتی بهش تجاوز میکردی. اصلا کی گفت عملیات این سقط جنین رو شروع کنی؟ مگه قرار نبود وایسین تا من بیام؟ اما جان قبول نمیکرد. جان میگه نه تو اشتباه دیدی، من تجاوز چیه؟ من داشتم CPR میدادم بهش، داشتم احیاش میکردم. تیموتی به چیزی که چشماش دیده بود خب قطعا اطمینان داشت و نمیتونست این حرف رو باور کنه. با هم بحثشون میشه، بینشون درگیری به وجود میاد و بعد از این درگیری تیموتی بهش میگه من میرم تو اداره پلیس و همه چیزو به پلیس میگم تو همسر من رو کشتی. جان در کمال خونسردی بهش میگه ببین پیش پلیس رفتن فایده ای نداره، تو خودت هم همدست منی، تو خبر داشتی از این موضوع، تو خبر داشتی که ما میخوایم این سقط جنین رو انجام بدیم، با دانش قبلی سعی نکردی جلوی منو بگیری و متوقفم کنی. من آدم با آبرویی هستم، کی میخواد باور کنه من با آبرو جانی که همه میگن خیلی مرد محترمیه همسر تو رو کشتم؟ هیچ کس. کی همیشه صدای داد و بیداد و فریادش سر زنش همه جا شنیده میشه، همسایه ها همش صدای داد و بیدادشو میشنون؟ توی تیموتی. پس اگه بری پیش
پلیس و بگی من زن تو کشتم، هیچ کس باور نمیکنه و همه فکر میکنن که خودت این کار رو انجام دادی. من بهت این فرصت رو میدم که همین الان لوازم تو جمع کنی و بری. بچه‌تونم بده به من یه خانواده ای رو میشناسم که اتفاقاً دنبال اینن که بچه نگه دارن، خودشون نمیتونن بچه دارشن و از بچه شما به خوبی مراقبت میکنن. اینجوری برای تو هم بهتره، نمیتونید از پس مخارج یه بچه بر بیای. خب این یه خانواده خوب پیدا میکنه. جنازه زنت هم نگران نباش، من یه جا گم و گور میکنم، از شرش خلاص میشم، تو از شهر برو. برمیگرده به تیموتی میگه اون جلوی در ورودیشون یه چاهی بود، از این درای آهنی گرد داشت این چاهه. میگه من یه وقتی که نصف شب و خیابون خیلی خلوته میبرم جنازه زنتو میندازم تو اون چاه، تو اصلا نگران جنازه همسرت نباش. تیموتی که گفتیم از نظر عقلی مثل یک پسر 11 ساله است، عقلش اونقدر رشد کرده، این موضوع رو قبول میکنه. میبینه که چاره‌ای جز این نداره. قرار میشه که به بقیه بگه بریل و بچهشون برای تعطیلات یه مدت رفتن یه شهر دیگه. فردا لوازمش رو جمع میکنه تا اینکه بتونه حالا بره یه شهر دیگه، کلا اونجا نباشه. دوباره مجدد راجع به جرالدین از جان میپرسه. میگه چی شد؟ با اون خانواده صحبت کردی؟ جان میگه آره، اتفاقا من با اون خانواده حرف زدم، خیلی خوشحالن و میخوان فردا برای گرفتن بچه بیان. تو نگران نباش، تو امروز راهیشو برو تا گنده این اتفاق در نیومده. و اون روز آخرین باری بود که کسی جرالدین رو زنده میدید. بعد از اینکه تیموتی خونه رو ترک میکنه، جان جرالدین رو بر میداره، خفش میکنه و به قتل میرسونتش. بعدش به همراه جسد بریل، هر دوشون جسد این کودک و مادر رو میبره توی آشپزخونه، یه گوشه زیر کابینتا و یه سری لوازم قایم میکنه. حالا شاید براتون سوال پیش بیاد اتل کجا بود تمام این مدت؟ بله، اتل به خاطر اون بازسازی که توی خونهشون میخواستن انجام بدن گفت من حوصله این بازسازی ها رو ندارم و تموم شد، من میام. یه چند روز از شهر خارج شده بود، رفته بود خونه یکی از دوستاش. وقتی دوباره برمیگرده خب میبینه مستاجراشون دیگه نیستن. از جان میپرسه پس این مستاجرامون کجا رفتن؟ جان میگه که نمیتونستن از پس اجاره بر بیان و برای همین لوازمشون رو جمع کردن و رفتن حالا یه جای دیگه زندگی کنن. جان اینجا سنش یه ذره رفته بالا دیگه، یک آدم جوان با نیروی خیلی زیاد و انرژی بیش از حدی نیست. گفتیم جسد بریل رو هم حمل کرد، از طبقه بالا آورده پایین، برده تو آشپزخونه قایم کرده دیگه، یه جاساز کرده در واقع. این کار باعث شد که بهش یه درد کمر بیش از حدی دست بده، جوری که فرداش از شدت کمر درد میره پیش دکتر. برای دکترم عجیب بود چون تا حالا جان برای چنین دردی بهش مراجعه نکرده بود. دکتر ازش میپرسه، میگه چیز سنگین جابجا کردی؟ میگه آره، بازسازی تو خونمون داریم و خب من یه سری چیزا رو جابجا کردم. دکتر بهش تاکید میکنه که فعلا تا چند وقت آینده اصلا نباید چیزهای سنگین بلند کنی. برگردیم به تیموتی. تیموتی میره تا با عمش یه مدت زندگی کنه. طبیعتا عمش اول همه در رابطه با همسر و بچهش میپرسه، میگه بریل کجاست، جرالدین کجاست؟ و تیموتی همون دروغو میگه اونا برای یه مدت رفتن سفر توی شهر دیگه. بعد از چند هفته خب دیگه سفر مرگ نرفتن که بالاخره باید برگردن دیگه. اما شوهر عمش به تیموتی شک میکنن، شروع میکنن بررسی کردن، آمار گرفتن و میفهمن که نه، اصلا اون شهر و لوکیشنی که تیموتی گفته همسرش و بچهش رفته وجود نداره، اونجا نرفتن. اسم یکی از فامیلا رو آورده بود، گفته مثلا رفتن با اونا زندگی کنن. اما وقتی عمو و شوهرش آمار میگیرن میفهمن نه. این موضوع رو به تیموتی میگن. تیموتی اولش خیلی عصبانی میشه، اما خیلی بیشتر بهش فشار میارن. میگن ببین اگه نگی که چه بلایی سر زن و بچه‌ت اومده و اونا کجان، چرا تو باهاشون نیستی، ما هم نمیتونیم بذاریم که تو بیشتر از این تو خونه ما زندگی کنی. خب تیموتی مجبور میشه واقعیت رو بگه. میزنه زیر گریه
و میگه که من باعث مرگ همسرم شدم. ببینید نمیگه من همسرم رو کشتم، میگه من باعث مرگش شدم. اما شوهرش خیلی شاک میشن، نمیدونستن باید چی کار کنن، برن پیش پلیس. ولی خب چی بگن؟ تیموتی نگفته بود من همسرم رو به قتل رسوندم، گفته بود من باعث مرگ همسرم شدم. اما به هر حال خب این داستان هم باید بررسی میشد دیگه. بهش اصرار میکنن، میگن خیلی خب همینایی که به ما گفتی و برو پیش کلانتری به اونا بگو، به هر حال اطلاع بده بهشون. تیموتی هم این کارو میکنه. توی اداره پلیس به پلیسا میگه که من از ترس اینکه شما فکر نکنید من توی مرگ همسرم دست داشتم تا الان نیومدم و حالا شهادتی بدم. میگه ما با یه غریبه ای آشنا شدیم و این غریبه به ما پیشنهاد داد که میتونه بچه ما رو از بین ببره. خب ما چون تو شرایط مالی نبودیم که بتونیم بچه رو نگه داریم. با این غریبه تصمیم گرفتیم که یه دارویی بده، همسر من اگه این دارو رو بخوره باعث سقط جنین میشه. فرداش که از سر کار اومدم دیدم همسرم همینجوری افتاده رو زمین و مرده. خب من خیلی ترسیدم این موضوع رو بیام گزارش بدم، به خاطر اینکه اصلا نمیدونستم باید چی کار کنم. دقت کنید داستان چجوری تعریف کرده. نگفت جان این کار رو کرده، نگفتش که من اومدم دیدم جان همسرم رو کشته، داشت به جنازش تجاوز میکرد. اصلا کلا داستان رو یه جور دیگه ای برای پلیس تعریف میکنه. جان به تیموتی گفته بود من جسد همسرتو میندازم توی یک چاه آب دیگه، هم چاه آبی که نزدیک خیابون جلوی خونمون هستش. اما ما میدونیم جسد رو اونجا ننداخته، جسد رو تو آشپزخونه‌اش قایم کرده بود. پلیس به تیموتی میگه تیموتی موقع صحبتش یه ذره انگار گیج میزد، قشنگ میگم بلوغ رفتاری نداشت این مرد. پلیس فکر میکنه داره الکی میگه، داره دروغ میگه. بهش میگه و اگه راست میگی جنازه همسرت کو؟ میگه که من انداختمش، اون هم لوکیشن رو میده، میگه انداختم تو اون چاه آب نزدیک اون خونه. پلیس میگه خیلی خب بیا بریم به ما نشون بده. فرداش 3 تا از نیروهای پلیس همراه با تیموتی میرن و اون لوکیشن رو بررسی بکنن. اول از همه این که در اون چاه انقدر سنگین بود که یه دونه از نیروهای پلیس نمیتونست به تنهایی بلندش کنه و با 3 تاشون با هم با سختی بلند میکنن. بعدم این که وقتی در اون چاه فاضلاب بود، چاه آب بود، باز میکنن میبینن جسدی داخلش نیست. سنگینیش هم از این نظر میگم که وقتی نیروهای پلیس 3 نفری با سختی داشتن در اون چاهو باز میکردن، تو یه نفر آدم که تازه خیلی هم لاغر جثت چجوری مثلا در چاه بلند کردی و یک جسد رو توش انداخت؟ به هر حال جسدی هم داخلش نبود و پلیسا فکر میکنن تیموتی داره دروغ میگه. دوباره برمیگردن اداره پلیس به تیموتی میگن دروغ گفتی. اولا که در اون چاه خیلی سنگین بود، تو نمیتونستی یه نفر بلند کنی. دوم اینکه اصلا جسدی اونجا نبود. تیموتی بعد از اینکه میشنوه پلیس میگه جسدی داخل چاه نبود، یهو انگار یه چیزی مثل پتک میخوره تو سرش، خیلی ناراحت میشه، خیلی عصبانی میشه، احساس میکنه که جان بهش دروغ گفته و خب یه خیانتی کرده بین اون برنامه‌ای که گذاشته بودن. بلافاصله اظهاراتش رو تغییر میده. حالا میاد اصل ماجرا رو تعریف میکنه، واو به واو، مو به مو، تمام هر آنچه اتفاق افتاده بود و ما تا اینجا گفتیم رو برای نیروهای پلیس میگه. به چند دلیل پلیسا اصلا نمیتونن تیموتی رو جدی بگیرن. اول از همه این که شهادت همسایه ها وجود داشت توی این پرونده. همسایه ها میگفتن این 2 نفر مدام داشتن با هم دعوا میکردن. خب این خیلی هیستوری بدیه از یک زوجی که یکیشون هم به قتل رسیده و اون یکی الان زنده است و همسایه ها میگن ما همش صدای این مرد رو میشنیدیم. دومیش عوض شدن شهادت تیموتی بود. چرا حرفش رو عوض کرده بود؟ خب چرا از اول همون داستان رو تعریف نکرده بود؟ سومیش این که تیموتی رفتار یک شخص بالغ رو نشون نمیداد از خودش و این باعث میشد که باور کردن حرفاش برای نیروی پلیس سخت باشه. فقط واسه اینکه کارو از سر خودشون باز کنن میرن خونه جان و سرسری بررسی میکنن. جستجوشون خیلی سطحی بود. خب با اون جستجوی سطحی هم چیزی پیدا نمیشه. حتی این وسط یه اتفاق جالبی میفته. جان یه سگ داشت. سگ جان میره یه جمجمه ای رو از زیر خاک میکشه بیرون میاره، اما پلیس فکر میکنه اون جمجمه مثلا اسباب بازی اون سگه یا اون سگ رفته یه جای دیگه این جمجمه رو آورده. یعنی اینقدر اینا به جان اعتماد داشتن. دوباره 6 ساعت تمام با تیموتی بازجویی میکنن، چون تمام مدت تیموتی داشت میگفت جان این کارا رو انجام داده، جان قتل رو انجام داده. خب جان رو هم صدا میکنن. جان میاد اداره پلیس و طبیعتا تمام این اتهامات رو رد میکنه. میگه نه این دیوونه است، این خله، نمیدونم چرا الکی داره به من تهمت میزنه. همه توی محله میدونن که این
تیموتی بود که با همسرش خیلی مشکل داشت و همه صدای این دو نفر رو میشنیدن. حتی چند بار من خودم دیده بودم که تیموتی همسرش رو کتک زده. حالا چند روز داشت میگذشت و نه خبری از خود بریل بود، نه خبری از جسدش و نه خبری از نوزادشون. پلیس چاره دیگه ای نداشت جز این که دوباره بره و خونه جان رو بررسی کنه. این بار تصمیم میگیرن یه مقدار دقیق تر بررسی کنن به امید این که شاید تیموتی همسرش رو کشته و یه جا تو همون خونه قایم کرده و حالا داره تلاش میکنه که همه چیزو بندازه گردن جان. میرسن به حیاط پشتی اما در گیر کرده بود. اتل میاد به نیروهای پلیس میگه چی شده؟ میگن این در چرا باز نمیشه؟ میگه این یه قلقی داره، بذارین من باز میکنم. هوا هم اینجا یک مقدار تاریک شده بود. با سختی در رو باز میکنن اما پلیسا میفهمن یه چوبی از پشت به در تکیه داده شده، برای همین در باز نمیشد. با دستشون بالاخره این چوبو از پشت میزنن کنار و نیروی پلیس فکر میکنه که دستش به یه چیزی خورده. در بالاخره کامل باز میشه و میبینن یه چیزی، یه حالا شیئی، یه چیزی با یک پارچه‌ای بسته شده، یه پارچه سبز رنگ و دور تا دورش هم طناب کشیدن. از اتل میپرسن این چیه اینجا؟ اتل میگه نمیدونم، من تا حالا اینو ندیدم تو این خونه، اولین بار من دارم میبینم. این بسته رو میکشن بیرون و بندش رو باز میکنن. به محض اینکه طناب از دورش باز میشه یه جفت پا لیز میخوره و یک جسد پوسیده میفته جلوی پلیس. این جسد پوسیده جسد بریل بود. کشف خیلی ترسناکی بود. پلیس شروع میکنه بیشتر گشتن و بعد از جستجوهای بیشتر جسد نوزادشون رو هم پیدا میکنه. مشخص بود که هر دو در اثر خفگی جونشون رو از دست دادن و متاسفانه هنوز یک کروات مردونه دور گردن این بچه مونده بود. اجساد رو میبرن برای کالبد شکافی و میفهمن که هر دو حدوداً بین 2 الی 3 هفته از مرگشون میگذره. بریل روی لب و چشم راستش کبود شده بود. مشخص بود که یک ضربه‌ای وارد شده. همینطور آثار یه چیزی مثل طناب دور گردنش وجود داشت که نشون میداد با اون خفه شده. بچه هنوز توی شکمش بود. پلیس هیچ مدرکی نتونست پیدا کنه مبنا بر اینکه یک شخصی تلاش داشته تا سقط جنین انجام بده. یعنی حتی جان این کار رو هم انجام نداده بود، تلاش کنه که حالت خب بلدم نبود، اینا همه بهانه بود، ما میدونیم. اما داخل واژنش آثار کبودی پیدا میکنن که نشون دهنده تجاوز جنسی بود. درسته که حالا اجساد پیدا شده بود اما یه مشکلی وجود داشت. مظنون اصلی این پرونده جان نبود، تیموتی بود. دوباره بعد از کشف این اجساد از تیموتی اعتراف میگیرن. تیموتی 75 دقیقه کل داستان رو مجدد تعریف میکنه اما خوندن و نوشتن بلد نبود و این به این معناست که یک پلیسی باید براش مینوشت همه چیزو، اظهاراتشو مینوشت و حالا تیموتی امضا میکرد یا انگشت میزد. نیروی پلیس این اظهاراتو کاملا جابجا مینویسه. این اظهارات قشنگ دستکاری شده بود، نصف نیمه نوشته شده بود و خب تیموتی هم که خوندن بلد نبود، نمیتونست بفهمه که اظهارات اشتباهه. اون فکر میکرد هر چیزی که داره میگه پلیس واو به واو داره مینویسه. تیموتی رو دستگیر کردن، میره زندان تا دادگاه‌هاش شروع شه. وقتی مادرش میاد ملاقاتش، با گریه توی یکی از ملاقات‌ها به مادرش میگه مامان من این کارو نکردم، من هرگز نمیتونستم چنین آسیبی به همسرم برسونم، این کار جان بود. 11 ژانویه 1950 محاکمه تیموتی به دلیل قتل همسر و نوزادشون شروع میشه. دادگاه‌ها اصلاً خوب جلو نمیره، منظور از خوب به نفع تیموتی. بارزترین چیز توی دادگاه‌ها همسایه‌ها بودن. همسایه‌ها مدام می اومدن و یکی یکی شهادت میدادن که ما دیدیم رفتار تیموتی با همسرش خیلی افتضاح بود، اینا همش با هم دعوا داشتن، تیموتی همسرش رو کتک می‌زد. خب این اظهارات نگاتیو بر علیه یک نفر خیلی میتونه توی دادگاه براش بد باشه. مورد بعدی جان بود. جان میاد تو جایگاه و شروع میکنه دفاع کردن از خودش. میگه تیموتی سعی داشت این قتلا رو بندازه گردن من، این حرف اصلا درست نیست، من آدم با آبروییم، آبرو دارم توی این محله، از همسایه ها بپرسید، اونا تا به حال یک بار هم رفتار مشکوک از من ندیدن، من تا به حال آزارم به یک مورچه هم نرسیده، چطوری میتونم یک زن و یک نوزاد رو به قتل برسونم؟ میگه من اصلا کمر درد دارم، من با این کمرم چطوری میتونم آدم بکشم بعد این همه جا جابجاش کنم؟
و حتی راجع به اون تایمی که دکتر رفته بود هم دروغ میگه. اون تاریخی که رفته فرداش رفت به دکتر مراجعه کرد برای کمر دردش دیگه، دروغ میگه این رو. در واقع یعنی اصلا اشاره نمیکنه که فرداش رفته بود پیش دکتر. مورد بعدی این بودش که شروع میکنه توی دادگاه راجع به دوران جنگ و من تو ارتش بودم و من به کشور خدمت کردم و این حرف ها رو کشیدم وسط. خب این هم خیلی تاثیر داشت حالا اون زمان برای هیئت منصفه. و آخرین مورد که دادگاه ها رو خیلی سخت میکرد برای تیموتی این بود که خود جان وکیل گرفته بود و طبیعتاً وکیل خیلی توی این پروسه میتونه با آدم کمک کنه، اما تیموتی وکیلی نداشت. تیموتی نداشت با ناله سودا کنه. داستانی که دادستانی ارائه میده این بود، میگه تیموتی و همسرش با مشکلات متعددی روبرو بودن. هر چقدر فشار مالی توی زندگیشون بیشتر میشد، افسردگی تیموتی هم شدیدتر میشد. در نهایت تصمیم میگیره از شر همسر و فرزندش خلاص شه که خب این فشارهای مالی کمتر شه و همین میشه که راجع به نبود خانواده‌اش هم دروغ میگه یه مدت. اصلا برای همین دروغاش بودش که چند تا اعتراف مختلف داره. شما تا اینجا نگاه کنید این آدم چندین و چند بار اعترافاتش رو تغییر داده. تیموتی باز از خودش دفاع میکنه، میگه من بیگناهم و میگه که این جان بود این کار رو انجام داد. من اومدم دیدم جان داشت به جسد همسر من تجاوز میکرد، اما خب علنا کسی حرفاش رو باور نمیکرد. هم وجهه اجتماعی خیلی خوبی نداشت تیموتی، همین که اطرافیان خیلی رو حرفاش حساب باز نمیکردن. همه اینا تاثیر داشتن که اصلا کسی حرفاش رو قبول نکنه تو دادگاه. بعد از 40 دقیقه فکر کردن نتیجه گیری میکنه. تیموتی مجرم شناخته میشه و به مرگ محکوم میشه. جان تمام مدت توی دادگاه داشت گریه میکرد الکی و حتی وقتی که دیگه حکم تیموتی رو دادن میخواستن ببرنش بیرون شروع کرد فریاد زدن که تو قاتلی و حالتی که جو دادگاه رو خیلی به هم بریزه. تا چند روز آینده تیموتی همچنان همون داستان رو تحویل میداد، پای حرفاش مونده بود، پای همون داستان اصلی که ما هم تعریف کردیم. چندین و چند بار درخواست کرد برای تجدید نظر اما بیفایده بود. تیموتی 9 مارچ همون سال خیلی بی سر و صدا به دار آویخته میشه. بعد از این اتفاقا اتل به جان گیر میده که بیا این خونه رو عوض کنیم، من دیگه به دلم نیست توی این خونه زندگی کنیم. بعد از تمام این اتفاقاتی که افتاده، بعد از تمام این جنایت هایی که این مستاجر توی این خونه انجام داده، همین که این خونه دیگه خیلی راحت ما نمیتونیم اجارهش بدیم، بعد همین که تو در همسایه یه ذره آبرمون رفته و اینکه خودم هم به دلم نیست تو این خونه با هم زندگی کنیم. جان میگه باشه حالا میگردیم ببینیم چه خونه این مناسبه برامون، با فروش این خونه پولمون به چه خونه‌ای کجا میرسه. چند روز بیایم جلو برسیم به پنجشنبه 11 دیسمبر. تقریبا 5 روزی بود که اتل و جان داشتن آماده می شدن، کم کم چیزاشون رو جمع می کردن برای اینکه خونه رو بفروشن و کلا نقل مکان کنن یه جای دیگه. اتل اون روز با یکی از دوستاش قرار داشت میخواستن با هم برن فیلم ببینن و بعدش قرار بود بره از خشکشویی یه سری لباسا رو تحویل بگیره. 1-2 نفرم میبیننش توی مسیر. اتل مثل همیشه خیلی خوش لباس بود، میگفت، میخندید، سر حال بود، اما بعد از اون روز هیچ کس دیگه اتل رو ندید. برسیم به روز دوشنبه. اتل از قبل برای خواهرش یک نامه‌ای نوشته بود و قرار بودش که این نامه رو جان بفرسته برای خواهرش. اتل این نامه رو چه تاریخی نوشته بود؟ 10 دیسمبر. الان گفتیم اتل کی رفت که لباس‌ها و همه چی از خشکشویی بگیره و بقیه دیدنش؟ 11 دیسمبر، یعنی 1 روز قبل از اینکه تو خیابون بقیه ببیننش این نامه رو نوشته بود. جان تاریخ این نامه رو تغییر میده به 15، حالتی که انگار این نامه روز 15 نوشته شده و ارسال میکنه برای خواهر اتل. بعد از ارسال این نامه تک و توک وقتی همسایه ها جان رو میدیدن و حال اتل رو میپرسیدن یا حالا اصلا باش کاری داشتن، به همشون میگفت که اتل برای یه مدت رفته به یه شهر دیگه، در صورتی که اتل
به هیچ کس راجع به سفر کردن چیزی نگفته بود. این خیلی برای بقیه عجیب بود. اتل از این آدمایی بودش که اگر یه برنامه‌ای تو سرش داشت میرفت به همه میگفت. حالا یا اون کار میشد یا نمیشد، ولی حرفشو میزد. به علاوه این که اگر میخواست یهو محله رو ترک کنه، خونه رو ترک کنه و کلاً بره یه جای دیگه زندگی کنه، حداقل از چند تا از اطرافیان و دوستاش خداحافظی میکرد. اما در نهایت میگن حتما یهو کار واجب پیش اومده، حتما خیلی هولهولی رفته و وقت نکرده خداحافظی کنه از ما. حرکت عجیب بعدی جان استفاده از مایه‌های ضد عفونی کننده به صورت خیلی زیاد بود. شروع میکنه کل خونه رو مایه‌های ضد عفونی کننده ریختن، یه جوری که یعنی بوش تا چند تا خونه این ور اون ورتر هم میره، انقدر زیاد داشت استفاده میکرد. بعدش یکیو میاره مثل همین سمساریای خودمون که لوازم خونه رو خیلی ارزون برمیدارن. تمام لوازم خونه رو میفروشه به اون آدم. هیچ چیزی توی خونه باقی نمونده بود به جز الاش مثلا 2-3 تا دونه صندلی. میدونست که اتل یک مقدار پول توی بانکش داره، برای همین مجبور شد که امضای اتل رو جعل کنه و میره و حساب اتل رو هم خالی میکنه. حالا کم کم داشت چند ماه میگذشت، این آپارتمان بدون اساسیه مونده بود و نامه ها برای اتل داشت بیشتر و بیشتر میشد. این نامه ها از سمت اطرافیان و دوستان و بستگانش بود و دیگه جان حتی به خودش زحمت نمیداد که این نامه ها رو باز کنه، بخونه یا جواب بده یا حداقل تظاهر کنه که اتله. میدونم الان براتون سوال شده که پس اتل کوا؟ میرسیم به این موضوع. تو همین موقع ها جان متوجه یه خانم میشه به نام ریلی دنبال یه لوکیشنی میگشت که بتونه اجاره کنه. دعوتش میکنه، میگه بیا حالا خونه منم نگاه کن. اما این خانم یه کاری میکنه که جان توقعشو نداشت. این خانم با همسرش میاد. جان فکر میکرد این خانم مجرده، حالا مردی توی زندگیش نیست. با همسرش میاد، خونه رو میبینن و بعدش نمیاد، میگه خوبه. جان به مدت 3 ماه اجاره میده این خونه رو. میگه شما تا 3 ماه آینده میتونید این خونه رو داشته باشید و پول اجاره رو باید جلوتر بدید. جان حتی در کمال پررویی از این مستاجر جدیدشون یه چمدون قرض میگیره، اون چند تا دونه وسیله‌ای که داشت رو جمع میکنه، پولی که اینا بهش پرداخت کرده بودن بابت اجاره خونه اون رو هم میگیره، خداحافظی میکنه و میره. میگه اما بعد 3 ماه میام تا اگه خواستید اجاره رو تمدید کنیم یا حالا هر کار دیگه. اما موضوع اینه این زن و شوهر حتی 1 روزم توی این آپارتمان نموندن، به خاطر اینکه خیلی زود یه آقای دیگه ای میاد و بهشون میگه اینجا خونه منه. میفهمن که جان قبلا این خونه رو فروخته بوده به یکی دیگه و اصلا الان حق اجاره دادنش رو نداشته. یه مقدار با هم بحثشون میشه. خب میفهمن که جان کلاهبرداری کرده، اما واقعیت خیلی هم ناراحت نبودن که دارن این خونه رو ترک میکنن. این خانوم میگفت توی اون خونه خیلی بوی بدی میومد و ما حتی خوشحال هم شدیم که میخوایم اینجا رو ترک کنیم. خود جان در حرکت بود، داشت میرفت کجا نمیدونست. میخواست زمانی که یه سری چیزا قرار کشف بشه اون توی شهر حضور نداشته باشه. اون آقایی که خونه رو از جان خریده بود خیلی از مدل خونه خوشش نمی اومد و تصمیم داشت که یک بازسازی حسابی برای خونه انجام بده و علاوه این که توی خونه خیلی بوی بدی می اومد. با فکر به این که شاید یه موشی، گربه‌ای، حیوانی جایی مرده باشه شروع میکنه تمیز کردن همه جا. یه چند نفرم میاره که اونا هم کمکش کنن. به یه دیواری میرسه. وقتی به این دیوار ضربه میزنه احساس میکنه پشتش خالیه. پیش خودش فکر میکنه خب چه خوب اگه دیوار کاذبه، من اینو از بین ببرم و یه قفسه اینجا برای خودم درست کنم. کاغذ دیواری‌ها رو کنار میزنه و میبینه که پشت کاغذ دیواری‌ها وقتی کنده میشه کاغذ دیواری‌ها یه در اونجاست. در رو باز میکنه اما خیلی داخل تاریک بود. یه حالت انباری خیلی خیلی کوچیکی بود که در داشت. نور میندازه و یه ذره میره عقب. مطمئن نبود چیزی که داره میبینه درسته یا نه. احساس میکنه یه زن برهنه داخل دیوار نشسته، یه زنی که پشتش بهشه. وقتی بیشتر نور میندازه میبینه نه، یک جسده. به سرعت با پلیس تماس میگیره. نیروهای پلیس میرسن و شروع میکنن اونجا رو بیشتر گشتن. چند تا نیروی پلیس میان، چند نفر متخصص آسیب شناسی میان، چند نفر از پزشکی قانونی میان، میرسن به اون لوکیشن و وقتی که
در رو اونا هم باز میکنن میبینن بله این یک جسد یک زن، جسدی که رو به جلو خم شده بود و پشتش به اونا بود. مشخص بود یه قسمت‌هایی از جسد رو با پتویی که پوشونده و این پتوی قسمتش هم به لباس این شخص مقتول گره خورده بود، حالتی که گره زده طرف که نیفته، کنده نشه این پتو. میشه گفت جسد نیمه برهنه بود، جوراب شلواری پاش بود و یه ژاکت سفید رنگ دور گردنش محکم بسته شده بود. جسد رو برمی‌دارن تا ببرن برای عکس برداری و معاینه‌های بیشتر. اولین چیزی که توی معاینه میفهمن اینه که توسط خفگی جونش رو از دست داده. مورد بعدی که پیدا میکنن این بود که انگار یه مدتی مچ دستش با یه چیزی بسته بودن. اما بدن این شخص مقتول به طور کلی خوب حفظ شده بود و خیلی رو به فساد نبود، به خاطر فضای سردی بود که جسد داخلش قرار داشت. اون انباری محیطش خیلی سرد بود. پلیس شروع میکنه داخل اون انباری مانند رو بیشتر گشتن. متوجه میشه یه شیء بلند دیگه‌ای هم یه ذره عقب‌تر وجود داره. اون شیء رو هم میکشن بیرون و خیلی زود متوجه میشن که یه جسد دیگه است. این یکی جسد هم همینجوری یه پتو دورش پیچیده شده بود، هنوز جوراباش پاش بود، روی سرش یه روبالشی کشیده شده بود و وضعیت این جسد هم خیلی افتضاح نبود که حال رو به فساد شدیداً رفته باشه. یه نکته برای پلیسا خیلی اینجا عجیب بود، اونم این که این دوتا جسدا، خب جسد که خودش نمیتونه همجوری سیخ وایسه، که این جسدا رو شخص قاتل با جوراب و طناب به یه قسمت دیوار بسته بود. برای همین این جسدا یه حالت نشسته و خیلی استندینگی به خودشون گرفته بودن. جسم سوم رو پیدا میکنن. اون هم یک جسد دیگه بود. جسد سوم پاهاش کاملا با یه سیمی مثل سیم برق، یه همچین چیزی بسته شده بود و روی سر اونم یه پارچه سفید رنگ کشیده بودن. اجساد رو میبرن برای آزمایش‌های بیشتر داخل سردخونه و حالا پلیس بود و یک عالمه جستجو توی خونه جان. وقتی که داشتن خونه جان رو بیشتر بررسی می‌کردن، احساس می‌کنن چند تا از چوبای کف یه مقدار شله و وقتی روش را میرن بیش از حد صدا میده، حالتی که انگار اینا قبلا باز و بسته در اومده و ریموو شده، دوباره یکی گذاشته سر جاشون. این چوبا رو میکنن و زیر این چوبا یه حفره پیدا میکنن. داخل این حفره به سرعت به یک جسد دیگه میرسن. تمام این اجساد متعلق به زنان مختلف بودن. حالا دیگه الان نیروی پلیس میدونست که تا صبح باید وقت بذاره و کل اون لوکیشن رو مو به مو بگرده، چون هر لحظه ممکن بود از هر جایی جسدی پیدا کنن. الان میخوایم بریم برای کالبد شکافی این 4 تا جسد و من عیناً تمام اون چیزی که توی کالبد شکافی تونسته پلیس و حالا نیروی پزشکی به دست بیاره رو میخوام بهتون بگم. جسد اول یک زن سبزه بود، حدوداً 20 سالش بود. البته بعدها فهمیدن که دقیقاً 26 سالشه. حدود 4 هفته بود که مرده. بر اثر خفه شدن و مسمومیت با گاز جونش رو از دست داده بود. در واقع پزشکا حدس میزنن که اون قبل از اینکه کامل از خفگی بمیره از مسمومیت این گاز جونش رو از دست داده. یه حالتی که همزمان در حال مسمومیت با این گاز خفگی هم داشت با یک شیئی براش اتفاق میافتاد. این صحنه براتون آشنا نیست؟ اون جایی که گفتیم تیموتی اومد و مچ جان رو گرفت که داشت به جنازه همسرش تجاوز میکرد، اگر خاطرتون باشه یه کپسول گازی هم یه چیزی کنارش بود که به قول خودش از اون میخواست استفاده کنه تا همسر تیموتی رو بیهوش کنه و حالا بعد عملیات سخت جنین رو انجام بده. anyway برگردیم به ادامه تحقیقات نیروی پزشکی و پلیس روی جسد اول. میفهمن که زمان مرگ یا حتی چند دقیقه بعد از اینکه جونش رو از دست داده مورد تجاوز جنسی قرار گرفته. آثار خراش و زخم هم روی کمرش نشون میداد که بعد از مرگ یه نفر این جسد رو روی زمین همین جوری کشیده، حالا برده تا یه جایی.
جسد دوم یک زن حدوداً 25 ساله بود با موهای قهوه‌ای روشن. دست و پاهاش لاک داشت. آثار زخم نشون داده نمیشد. روی این جسد هم نشونه‌های مسمومیت و خفگی کاملا مشخص بود. دکترها تشخیص میدن اون هم حالا یا دقیقاً بعد از مرگش یا زمان مرگش تجاوز جنسی براش صورت گرفته. اون بین 8 الی 12 هفته قبل جونش رو از دست داده بود، به قتل رسیده بود. جسد سوم یک زنی بود حدوداً 25 ساله. ما بین پاهاش نزدیک اندام جنسیش یه سری مواد پیدا میکنن که اون لحظه نمیفهمن جنس این مواد چیه. قربانی سوم هم دچار گاز گرفتگی و خفگی شده بود و جسدش متعلق به 8 الی 12 هفته قبل بود. یه نکته ناراحت کننده راجع به قربانی سوم این که اون 6 ماهه باردار بود. برسیم به جسد چهارم. جسد چهارم رو روز بعد آورده بودن سردخونه دیگه. این جسد متعلق به یک زن مسن‌تر بود، حدوداً 50 ساله. این زن چاق‌تر بود، چند تا از دندوناش رو از دست داده بود، یه پتو دورش کشیده شده بود، لباس خواب ابریشمی گلدار با طرحهای گل تنش بود. بین 12 تا 15 هفته پیش به قتل رسیده بود و برخلاف بقیه هیچ نشونه ای از مسمومیت با گاز یا حتی تجاوز جنسی توی جسدش پیدا نمیشد. در واقع مقتول چهارم هم توسط خفگی جونش رو از دست داده بود، اما نه خفگی مثل جسدهای قبلی. پلیس و پزشکا این احتمال رو میدن که مثلا یه چیزی روش گذاشته شده، مثل یه بالش، یه همچین چیزی رو سرش گذاشته شده و اینجوری جونش رو از دست داده. حالا وقت اینه که ببینیم این 4 تا جسد هویتشون کیا هستن. خب جسد چهارم رو که فکر کنم تا الان حد زدید، قطعا جسد متعلق به اتله. اما 3 تا زن دیگه جزو روسبی هایی بودن که توی اون محله های اطراف کار میکردن و جان اونا رو کشونده بود، حالا به یه بهانه‌ای داخل خونه و به قتل رسونده بود. بهشون تجاوز کرده بود و جسدشون رو توی خونش قایم کرده بود. جسد اول متعلق به هکتورینای 26 ساله بود، جسد دوم متعلق به کاتلین 26 ساله و آخری ریتا نلسون 25 ساله. پلیس میره سراغ باغ. بعد از بررسی اون باغچه مانند یه سری استخون پیدا میکنن، استخون هایی که متعلق به آدمه. در کمال تعجب یه سطل آشغالی اونجا وجود داشت که داخل اون سطل زباله هم یه سری جمجمه و استخون و دنده آدمیزاد اینا همه وجود داشت. زیر یه بوته پرتقال حتی یه عالم استخون پیدا میکنن. یه سری از این استخونا داخل یه روزنامه‌ای پیچیده شده بود که این روزنامه تاریخش مال 19 جون 1943 بود. یه سری موی سر پیدا میکنن، دندون کشف میکنن، یه جمجمه کامل پیدا میکنن، اما اینا هیچی نبود در مقایسه با کشف 2 تا جسد دیگه داخل باغ. بله، 2 تا جسد دیگه هم از داخل این خونه پیدا میشه. الان در مجموع شده 6 تا جسد. این اجسادی که داخل باغ پیدا کردن خیلی ازشون چیزی باقی نمونده بود. از طریق اسکلت شناسی فقط تونستن حدس بزنن که سنشون بین حدوداً 32 تا 35 سالن و همینطور جنسیت هر 2 تا مقتول زن بودن. موضوع اینه که حدوداً بین 10 الی 15 سال پیش این قتل ها اتفاق افتاده، این 2 تا قتل داخل باغچه، و پلیس الان فهمیده. کیس خیلی کیس عجیبی بود و از سمت مقامات دیگه روی نیروی پلیس خیلی فشار بود. نیروهای پلیس خیلی اصرار داشتن که حتی بتونن هویت این 2 تا جسد رو هم که داخل باغ پیدا کردن کشف کنن. موفق هم میشن. یه خبرایی به گوششون میرسه. میفهمن سال 1939 یه زنی به اسم روت مارگارت که اتفاقا از خانواده خیلی موجهی هم بود وارد انگلیس میشه. اما 24 آگوست سال 1943 اعلام مفقودیش رو به پلیس میدن. اون زمان رود 21 سالش بود. حتی زمان گم شدنش توی یک هتلی اقامت داشت. خب این یکی از قربانی هاست.
حالا اینکه جان چطور با این زن آشنا شده و کشوندتش داخل خونه و به قتل رسوندتش مشخص نیست. گفته میشه قربانی بعدی موریل امیلیا ادی 32 ساله است که توی یک کارخونه‌ای کار میکرد، همون کارخونه‌ای که جان همونجا مشغول به کار بود. از کجا میتونن این زن رو تشخیص بدن؟ چون لباسهایی که داخل خونه پیدا میکنن همه مطابقت داشت با لباسهایی که این زن صاحبشون بود. موریل یک زن خیلی خوشپوشی بود که اتفاقا خیلی ها به خاطر لباسهایی که تنش میکرد میشناختنش. وقتی اطرافیانش اومدن خیلی سریع تونستن شهادت بدن که بله این جسد این استخوان‌ها در واقع و لباسی که پیدا شده متعلق به موریل، چون موریل هم یک روز مفقود شد و هرگز پیدا نشد. حالا الان اصل کار پلیس این بود که بگرده و خود جان رو پیدا کنه. ما هم یه ذره برگردیم به عقب و ببینیم جان کی وقت کرده این همه زن رو بکشه. اولین قربانی رو جونش رو زمانی میگیره که همسرش رفته بود برای سفر خارج از شهر. طبق عادتش که میرفت به جاهای مختلف تا حالا زن رو دید بزنه، کلن هیزی و دید زدن یکی از مشخصه های بارز این آدم بود توی این کیس. چندین بارم من اشاره کردم در طول پرونده. با یک زنی آشنا میشه به بهانه اینکه حالا بیا خونه من و من تنها زندگی میکنم، میارتش خونه، خفش میکنه و بقیه این ماجرا که ما میدونیم. بهش تجاوز میکنه و جسدش رو سعی میکنه داخل همون خونه مفقود کنه. قربانی بعدی رو توی یکی از سفرهاش باهاش آشنا میشه، میارتش خونهشون، چند بار با هم سکس میکنن. باز دوباره اینجا همسرش خونه نبوده، یعنی رفته بوده چند روز سفر. یه روز که با هم توی رخت خواب بودن یه پیامی بهش میرسه و توی این پیام اتل بهش میگه که چند روز زودتر من دارم میام خونه، کارش زودتر تمام شده و رفته بود برای دیدن برادرش و حالا داشت زودتر برمیگشت. خیلی سریع به این زن میگه که خود و لباس بپوش برو، همسرم داره میاد. رو تازه اونجا میفهمه که ای بابا جان متأهله. خیلی عصبانی میشه، بینشون درگیری پیش میاد. میگه تو چرا به من نگفته بودی متأهلی؟ من فکر میکردم تو مجردی. جان احساس میکنه وقت نیست، الان وقت اینو نداره بخواد دعوا کنه، هر لحظه ممکنه اتل برسه. چون اونجوری هم نبود اون زمان مثلا یهو میبینین شما طرف 5 روز پیش نامه رو فرستاده بود، حالا الان تازه رسیده بود دست جان. همونجا روی تخت روت رو خفه میکنه. بعد از خفه کردن بهش تجاوز میکنه و دیگه بقیه ماجرا که باز ما میدونیم. جسد رو توی خونه پنهان میکنه. نکته عجیب تو این قسمت این بود اتل وقتی میرسه اتفاقا با برادرش اومده بوده، تنها نیومده بوده و جان این جسد روت رو یه جا چپونده بوده توی خونه، یعنی هنوز وقت نکرده بوده که جسد رو کامل یه جا دفن کنه. شروع میکنه پذیرایی کردن از همسرش و برادر همسرش و فرداش میره سراغ جسد تا سر فرصت جسد رو بتونه کامل مفقود کنه. خیلی وقتا اتل جان رو میدید که مشغول به باغبونیه، اما باغبونی نبود، اون داشت جسدها رو قایم میکرد. خیلی وقتا که جان در حال دفن این اجساد بود، اتل از همه جا بیخبر میومد پیشش، حتی براش یه فنجون چایی میآورد بهش میداد و خب حالا سر اون جسدهایی که دفن شدن توی باغچه با هم میگفتن، میخندیدن. اتل از همه جا بیخبر. خیلی هم خوششانس بود این آدم. چند ماه بعد از اینکه روت رو خاک میکنه همینجور داشته واسه خودش توی باغچه راه میرفته و میبینه که جمجمه روت افتاده بیرون از خاک، حالا باد زده حالا هرچی، و باز دوباره اینو خاک میکنه. شانس آورد خودش اینو دید، اتل اینو ندید. گزارش مفقودی این دختر رو هم به پلیس میدن، اما خب پلیس علنا نمیدونست که کجا باید دنبال این دختر بگرده و هیچ سرنخی نداشت. جان نمیتونست با دونستن این که یک آدم ضعیفه در مسائل جنسی کنار بیاد و برای اثبات قدرتش چنین جنایت‌هایی رو انجام میداد. زنان رو میکشت و بعد بهشون تجاوز میکرد. حالا سوای این موضوع که علاقه به سکس با مرده ها داشت و مرده ها تحریکش میکردن، بحث اون قدرت نمایی هم بود. سکس با اجساد براش کاملا یک حس اروتیک داشت. بعدها خودش میگه من وقتی که به قربانی هام خیره میشدم و میدیدم ساکت یه گوشه افتادن،
این اتفاق یک هیجان عجیب و زیاد از حدی رو به من میداد، هیجانی که هیچ وقت آدم‌های زنده، زنای زنده نمیتونستن به من بدن. 1 سال بعد اتل دوباره مجبور میشه برای سفر بره به یه شهر دیگه‌ای و حالا فرصت برای جان فراهم شده بود تا دوباره یه جنایت دیگه انجام بده. قربانی بعدی همون زنی بودش که توی شرکت با هم یه جا کار میکردن. اتفاقا اون روز توی بخش غذاخوری سر صحبت رو با این زن باز میکنه و میفهمه که این زن با عمش زندگی میکنه، از یه رابطه تازه اومده بیرون. این دختر رو دعوت میکنه خونش، میگه که بیا خون. خب این دختر میدونست که جان متأهله، نمیتونست به این آدم دروغ بگه من مجردم. میگه بیا با من و همسرم چایی بخور. اما بعد از اینکه پای این دختر به خونه جان میرسه، ما میدونیم چه اتفاقی میفته. بهش حمله میکنه، به قتل میرسونتش، بهش تجاوز میکنه و سعی میکنه جسدش رو جایی مفقود کنه. یکی از اعترافاتی که میکنه اینه که میگه من همه اینا رو برنامه‌ریزی کرده بودم. یعنی اونطوری نبود که حالا همینطوری یکی رو ببینم و یهو مودم عوض شه. مو به مو برای تمام این کارا برنامه ریخته بودم که زمانی قتلمو انجام بدم که همسرم نباشه، به چه بهانه‌ای کی رو چه جوری بکشونم خونه، جسدش رو کجا مفقود کنم و حالا هر چیز دیگه‌ای که یک شخص قاتل متجاوز جانی نیاز داره برای انجام دادنش. برنامه‌ای باید بریزه که پلیس نتونه بفهمه، اطرافیانش نتونن بفهمن. تمام این برنامه‌ریزی رو مو به مو انجام میداد. تمامی قربانی‌های دیگر رو به همین روش میکشونه خونه. مهم نبود که از همکاراش هستن یا یک سکس ورکری که اصلا جان هیچ شناختی نسبت بهشون نداره، با یه بهانه‌ای میکشوندشون خونه و اون ترکیب گازی که درست کرده بود و میداد بهشون تا نفس بکشنش. حالا یا خیلی وقتا به زور میداد بهشون، یا توی بعضی از شرایط دروغ میگفت، گولشون میزد. مثلا میگفتش که این آرام بخشه، این حالتو خوب میکنه، یا خواص دارویی داره، در صورتی که گاز بود. جونشون رو میگرفت، بهشون تجاوز میکرد و تمام این کارها رو زمانی انجام میداد که همسرش خارج از شهر بود. من دیگه حالا دونه دونه تمام استوری ها رو تعریف نکردم که با کی چجوری، چون همش سیم استوری بود، فقط شخصیت ها فرق میکرد. اما اون چیزی که ما میدونیم، جان شدیداً درگیر نکروفیلیا بود. نکروفیلیا یعنی داشتن رابطه جنسی با افراد مرده. حالا یه چیز راجع به نکروفیلیا میخوام بهتون بگم که جالبه. نکروفیلیا 3 نوع داره. نکروفیلیای خشونت آمیز، فانتزی و عاشقانه. اینا چه تفاوتی با هم دارن؟ نکروفیلیای خشونت آمیز زمانیه که افراد میل خیلی شدیدی برای نزدیک شدن به جسد دارن و برای رسیدن به اون جسد به طرز خیلی خشنی افراد رو میکشن. این افراد معمولا انقدر میلشون به جسد زیاده که اجساد رو دور بر خودشون نگه میدارن تا جایی که میتونن، تا جایی که جسد به فساد نرسیده، تجزیه نشده، میشه بهش دست زد، مدام باهاش حالا سکس برقرار کنن یا هر کار دیگه روش انجام بدن. نکروفیلیای فانتزی زمانیه که طرف بیشتر تصویر سازی میکنه یا مثلا در حین انجام سکس از شریک جنسیش میخواد که مرده بازی کنه. به اصطلاح بخوام خیلی عامیانه بهتون بگم، مثلا به پارتنرش میگه مثل مرده رفتار کن، این ترن آنش میکنه، بهش برانگیختگی جنسی میده. یا حتی خیلی اوقات عکس هایی از اشخاص میگیرن در حالی که اون شخص مرده به نظر میاد تا بتونن توسط اون عکس ها خود ارضایی کنن. حتی توی خیلی از پرونده ها افرادی که درگیر نکروفیلیای فانتزی هستن سعی میکنن قربانیشون رو حالا نکشن اما بیهوشش کنن و توی اون بیهوش بودنش بهش تجاوز کنن. تایپ رمانتیک کسایی هستن که بعد از مرگ، بعد از اینکه یک نفر رو حالا میکشن یا اون طرف خودش به مرگ طبیعی میمیره، اون شخص رو اطرافشون نگه میدارن. ممکنه که دیگه هرگز نرن سمتش، نرن اصلا لمسش کنن، اما دوست دارن، از نظر روانی و عاطفی دوست دارن اون شخص مرده کنارشون باشه. جان اینجا توی تایپ رمانتیکه. دقت کنید، تمام اجساد رو کنار خودش توی خونه نگه داشته، اما بعد از مرگ دیگه سراغشون نرفته حالا باهاشون دوباره سکس انجام، تجاوز کنه دوباره بهشون یا هر کار دیگه. یه جوری یه جا دفنشون کرده که دست خودش هم بهشون نمیرسید، اما نمیتونست به طور کلی هم از شرشون خلاص شه. در هر صورت این خیلی اختلال عجیبیه، چون وقتی که شما یک نفر رو خفه میکنی
در حالی که طرفدار خفه میشه ناخودآگاه مدفوع و ادرارش هم خارج میشه و همزمان اون فرد مهاجم میل داره که رابطه جنسی هم برقرار کنه. یه ذره کثافت کاریه ولی خب به هر حال ما درک نمی‌کنیم، اما یک اختلال دیگه. روانشناسا توی کیس جان میگن بیشترین آسیبی که جان بهش وارد شده از زمان نوجوانیش بوده. یک، پدرش به خاطر اون رفتارهای خشنی که انجام میداد و اون کمبودهای عاطفی که همیشه برای جان به وجود آورده بود. دو، مسخره کردن همجنسهای خودش، بقیه پسرها. وقتی که اینقدر این آدم رو کوبیدن که هیچ دختری به تو محل نمیده، هیچ دختری تو رو دوست نداره و این چیزها خیلی توی شکلگیری شخصیت اشتباه جان تأثیر داشت. کشتن زنان به جان احساس آرامش و قدرت میداد. و یه کار عجیب دیگه هم جان میکرد که من در طی پرونده بهتون نگفتم، الان میخوام بگم. جان عادت داشت به صورت کالکشن قسمت موی اندام جنسی زنا رو هم جدا میکرد، موی اندام جنسی قربانیاش رو. اینا رو توی شیشه نگه می‌داشت برای خودش. توی خونش، توی یکی از همون جاهای مخفی که جسدها رو قایم کرده بود، پلیس چند تا ظرف شیشه‌ای پیدا میکنه که داخلشون پر از مو بود. چند تا ظرف، هر کدوم مشخص، مثلا تو هر ظرف موی اندام جنسی یکی از قربانی‌هاش رو گذاشته. در واقع این گرایشش به موی اندام جنسی یکی از عجیبترین گرایش هایی بود که من تا به امروز بعد از کاور کردن این همه پرونده باهاش روبرو شدم. گفتیم جان فرار کرد و الان پلیس دنبالشه دیگه. رفته بود یه اتاق گرفته بود با نام و آدرس واقعی خودش. یه اتاقی توی یه موتلی رزرو کرده بود و حدود برای 7 شب آینده اونجا رو رزرو کرده بود بمونه، اما حدود 4 شب بود که مونده بود. خب اسمش همه جا پخش شده بود، اسمش صفحه اول تمام روزنامه ها بود برای اینکه جان یک آدم خطرناکی بود که الان آزاد بود و حالا میتونست خطر بزرگی برای بقیه زنها به حساب بیاد. عکسی هم که ازش گذاشته بودن یه عکسی بود که با یک کت بارونی ازش گرفته شده بود. یه سری توضیحات هم نوشته بودن بالای این عکس توی روزنامه. قطعاً جان یکی از این روزنامه ها به دستش رسیده بود و میدونه الان پلیس دنبالشه. خب چیکار باید میکرد؟ اون موتل رو هم ترک میکرد. جایی داشت بره؟ نه. این شده بود که جان علنا چندین روز مدام توی پارک‌ها رو نیمکت‌های مختلف میخوابید و زندگیشو اینجوری میگذروند. تو همون روزایی که داشت برای خودش تو پارک ها میچرخید تا حالا یه جایی بتونه برای خودش پیدا کنه، بشینه یه چیزی بخوره، نظر یکی از افسرهای پلیس بهش جلب میشه. صداش میکنه، چون اتفاقا یه کت بارونی هم پوشیده بود. صداش میکنه، جان برمیگرده بهش میگه که میبینی قیافه جان خیلی آشناست، بهش میگه آیدی کارت بده و جان یه اسم دروغی میگه نه اسمتون آیدی کارت به من نشون بده و خب جان تفره میره. بهش میگه کلاهتو بردار. جان با اکراه کلاهش رو بر میداره و وقتی تو چشای جان نگاه میکنه، صورتش رو میبینه، میفهمه که چقدر این صورت آشنایه. خودش میاد بله این همون مجرم فراریه که تیتر اول روزنامه هاست. جان دستگیر میشه. یه کیف کوچیک همراهش بود و وقتی دستگیر میشه داخل اون کیف رو بررسی میکنن ببینن چیا داخلشه. آیدی کارتش بود، یه دفترچه خاطرات بود، یه کارت بود که این کارت مال زمان دوران جنگ بودش، نشان دوران جنگش بود و همینطور به طرز عجیبی یه تیکه بریده شده از یه روزنامه قدیمی توی اون کیف بود. این روزنامه راجع به چی بود؟ راجع به بازداشت و اعدام تیموتی با جزئیات قتل همسرش و اون کودک نوزاد. انگار که جان خوشحال بود از اینکه از اون 2 تا قتل تونسته بود قصر در بره و یک آدم بیگناه به جای اون سرش رفته بود پای چوبه دار. انقدر این موضوع بهش قدرت میداد، انقدر خوشحالش میکرد که این تیکه های روزنامه رو همراه خودش داشت میبرد. توی ایستگاه پلیس جان با کمال میل گفت باشه من در رابطه با قتل ها اظهاراتمو بهتون ارائه میدم، اما فقط در مورد 4 تا قتل صحبت کرد. گفت چیز دیگه خیلی به خاطر نمیارم، از ذهنم پریده.
میدونید برای چی داشت همون 4 تا قتل توی خونه رو میگفت و اشاره‌ای به قتل‌های داخل باغ نمی‌کرد؟ میخواست ببینه پلیس تونسته جسد که نه، استخون‌ها رو داخل باغچه پیدا کنه یا نه. اگه پلیس اونا رو پیدا نکرده خودش هم حرفی نزنه. خیلی موذی بود این، یعنی واقعا یکی از موذی‌ترین قاتل‌هایی که من باهاش روبرو شدم. راجع به مرگ همسرش میگه که ما کنار هم خوابیده بودیم و من وقتی تکون خوردم دیدم اون دیگه تکون نمیخوره. چند بار تکونش دادم، متوجه شدم اون به مرگ طبیعی مرده و خب وقتی من صورتش رو نگاه کردم دیدم رنگش پریده، بدنش سرد شده، اما دوست نداشتم خاکش کنم و جسدش رو توی خونه پنهان کردم. اما نیروی پلیس گفته که اتل هم بر اثر خفگی مرده، نه خفگی که با گردنش یه چیزی رو اینجوری فشار بدن. حدس پلیس اینه که جان یه بالشی چیزی روی صورت اتل فشار داده، قرار داده، اینقدر فشار داده تا نفسش بند اومده و از دنیا رفته. پلیس ازش میپرسه خب اوکی زنت به مرگ طبیعی مرده، چرا قایمش کردی؟ میگه آخه هول شده بودم، جسدش رو دیدم نمیدونستم باید چیکار کنم. هول شدی بردی یه جا تو سوراخ سنبه قایمش کردی؟ بعد چی هول شدی؟ تو خونت پر جسد بوده. یه جوری مثلا میگه هول شدم، انگار نه انگار که چند تا جسد توی باغ بوده، چند تا جسد تو در و دیوار بوده. پسی هول میشه که بار اولی و همچین چیزی رو ببینه، شما که دیگه کار کشته ای. قتل‌های دیگه‌ش هم میگه اونا تقصیر من نبودن، اونا سکس ورکر بودن، به روسپیگری مشغول بودن و بود و نبودشون تو این دنیا فرقی نمیکرد. حتی یه سری جاها میگه اونا میخواستن من دزدی هم بکنن. همه بدن تو خوبی. از این قاتلایی بود که جون نیروی پلیس رو بالا آورد تا اعتراف کنه. ولی خب حالا تمام دیتیلزی که من تا اینجا بهتون از اجساد و چه جوری باهاشون آشنا شدن اینا رو دادم بر اساس اعترافات خودش بود و حالا اگه جایی هم دروغ میگفت پلیس بالاخره یه جایی مچشو میگرفت اگه حرفاش با هم همخونی نداشت. اصلی ترین روشی که زنا رو علنا میدزدید، میکشوند خونه و به قتل میرسوندش، میرفت این زنها رو توی میخونه ملاقات میکرد، از مشکلاتشون باخبر میشد و اگر میفهمید یکی از این زنها بارداره و میخواد بچه‌ای رو از بین ببره، سخت جنین انجام بده، بهش میگم من پزشک. همون دقیقاً حرف هایی که در رابطه با سخت جنین و اینا به تیموتیو همسرش زده بود. میگفت من تو ارتش کمک های پزشکی انجام میدادم، من پزشکی بلدم و اینجوری اینا رو میکشون تو خونه. از طریق اون وسیله‌ای که درست کرده بود داخلش گاز بود بیهوششون میکرد. خیلی وقتا حتی براشون یک عالمه مشروب میریخت، میگفت این مشروب آرومت میکنه، مشروب بخور. خب ببینید به هر حال وقتی آدم مست باشه یه سری چیزا رو راحت تر اکسپت میکنه یا گیج تره. و در حالی که اینا با گاز داشتن کامل خفه میشدن، یه طناب مینداخت دور گردنشون، خفهشون میکرد و بعد تجاوز رو بهشون آغاز میکرد. یه چیز خیلی نمیدونم واقعا چقدر این آدم پرروه، یه چیزی واسه پلیس تعریف میکنه. میگه که اولین باری که این کار رو انجام دادم، خب چون تجربه نداشتم، دیدم که اون زنی که قربانیم بوده بر اثر خفگی کنترل مدفوع ادرارش رو از دست داد و خیلی کثیف کاری شد و من خیلی سخت بهش تجاوز کردم. من عذرخواهی میکنم که تو سخت به که تجاوز کردی. بعد میگه برای قربانی های بعدی شروع کردم واسه شون پوشک گذاشتن. خیلی عجیبه. این برای همین خودش هم به جایی برمیگره به نیروهای پلیس میگه من همه چیزو مو به مو برنامه ریزی کرده بودم. واقعا همه چیزو مو، یعنی تا کنترل ادرار و مدفوع قربانیش رو هم برنامه ریزی کرده بود که یه کاری بکنه که این از دست دادن کنترل جوری باشه که این بتونه تجاوزها رو انجام بده. یه چیز جالب، یه قربانی از دست جان میتونه فرار کنه به نام مارگارت فارست. مارگارت هم یکی از زنایی بود که اتفاقاً از دوستها و آشنایان همسرش اتل بود و میخواست یک سخت جنینی انجام بده، بهش پیشنهاد میده، اما در نهایت مارگارت قبول نمیکنه، به هیچ عنوان زیر بار نمیره، میگه نه تو پزشک نیستی، من به تو اعتماد ندارم. هر بهانه‌ای که جان میاره مارگارت الا بلا قبول نمیکنه و نمیره خونش. جان خیلی عصبانی بود از اینکه داره به یکی میگه بیا من برات یه خدماتی رو مجانی انجام میدم و اون زن نمیخواد قبول کنه. این اصلا براش یه حالت عقده شد و این میشه که مدام به مارگارت اصرار میکنه
حالا تو بیا در نهایت به مارگارت میگه اوکی تو بیا خونه من، ما راجع به این موضوع با هم صحبت میکنیم، با عنوان یه دوست بیا. مارگارت حتی آدرس خونه جان رو هم میگیره، اما بعداً آدرس خونش رو گم میکنه و چه شانسی آورده. این گم کردن آدرس باعث شد که جونش رو بتونه نجات داده بشه. در حالی که جان توی زندان بود تا دادگاهاش واسه شروع شه، چند تا روانپزشک میان تا جان رو معاینه کنن. خب خیلی موجود عجیبی بود، اما این آدم اینقدر چندش بود که حتی پزشکا هم به این مورد اشاره میکنن. میگن ما اصلا نتونستیم خیلی این آدم رو خوب مورد بررسی و آزمایش قرار بدیم. علنا یک شخصیت تهوع آور داشت، صداهای عجیب غریب از خودش در می آورد، رفتار عجیب غریب میکرد. اینا عیناً حرفاییه که دکترها زدن و من از خودم نمیگم. یه وقتی ازش سوال میپرسیدیم روشو میکردون و خودشو میزد به اون، را قشنگ معلوم بود اصلا دوست نداره صحبت کنه، الکی واسه خودش زمزمه میکرد. بعد وقتی به اون مرحله میرسیدیم که داشتیم کارهای زشتش رو براش توصیف میکردیم، جنایت‌هاشو توصیف میکردیم، یه جوری رفتار میکرد انگار که یکی دیگه این کارو انجام داده و اون خودش شخص سومیه که به عنوان یک تماشاگر داشته این چیزا رو نگاه میکرده. تمام اعترافاتش همراه با تفره رفتن و دروغ بود. وقتی هم که توی زندان بود رفتارش خیلی حال به هم زن بود با بقیه زندانی ها. راه میرفت و جنایت هاشو با افتخار برای همسلولی ها و بقیه زندانی ها تعریف میکرد. حتی به چند تاشون گفته بود که من هدفم این بود نامبر این قتل ها بکنم 12 تا. پلیس زود مچمو گرفت. ازش راجع به قتل بریل میپرسن و بعد از حالا کلی تفره رفتن که حالا من این تفره هاشو برای شما تعریف نمیکنم حوصلتون سر بره، قبول میکنه، میگه آره من بریل رو کشتم اما بچه‌شو من نکشتم. ولی ما میدونیم این حرف شرطه، کی کشته؟ بچه دست تو بود دیگه. اما بعد از مدتی اعترافشو پس میگیره، میگه نه من بریل رو نکشتم، تیموتی کشته. هی بازی در می آورد. دلیلی که خود من به حرفاش اعتماد نمی کنم از نظر اینکه میگه من بریل رو نکشتم و فکر میکنم که چرا اتفاقا خودش بوده که این قتل ها رو انجام داده و تیموتی بله یک مرد خشن بود، یک مرد نادان بود، یک مرد احمق بود، یک مرد بی سیاست بود، بی سواد بود، اوکی. اما من فکر نمی کنم تیموتی قاتل بود. دلیلش به خاطر چیزایی که الان میخوام بهتون بگم. اول از همه این که روش قتلی که برای همسر تیموتی اتفاق افتاد دقیقاً سیم بود، یکسان بود با روش قتل هایی که جان انجام داده. تیموتی که نمیدونست تو داری اینجوری قتل انجام بدی، پس چطور میتونه بیاد همسر خودشو دقیقاً با همون روشی بکشه که تو جون 6 نفر 7 نفر دیگر رو گرفتی؟ بعدم این که به این زن تجاوز شده بود. باز دوباره این رو هم ما توی کارنامه جان داریم که نکروفیلیا داره. پس کی تجاوز کرده به اون زن؟ خودت دیگه مرد، قبول کن. مورد آخر این که غنیمت برداشته بود. زمانی که جسد بریل رو کشف میکنن میبینن از اندام جنسیش یه عالمه مو برداشته شده. کی مو برمیداشت از اندام جنسی بقیه زنها؟ جان دیگه. روی تمام این چیزها من باور نمی کنم که میگه نه تیموتی آدم. به نظر من تیموتی کاملا یک آدم بیگناهی بود که به اشتباه اعدامش کردن، در صورتی که قتل ها رو کاملا جان انجام داده بود. وکلای جان خیلی تلاش میکنن تا اثبات کنن که جان یک آدم دیوونه است. یه روانپزشکی هم میارن و این روانپزشک هم یه سری مدارک نشون میده، میگه بله این آدم علنا علائم یک انسان دیوانه رو داره. میگن موقعی که داشت قتل رو انجام میداد اصلا نمیدونست داره چی کار میکنه، نمیدونست که درک اینو نداشت که این کار جرمه و غیر اخلاقیه. اما دادستانی خریدار این حرفا نبود. دادستانی خودش 2 متخصص میاره تا روی کیس جان کار کنن و این متخصصا بعد از بررسی جان میگن نه ما علائم دیوانگی در این آدم نمیبینیم. درسته این آدم یه اختلالات عجیب و غریبی داره، گرایش های عجیبی داره، اختلال روانی داره، اما دیوونه نیست. کاملا هم میفهمی با آگاهی کامل قتل ها رو انجام داده بود. برای قتل ها برنامه ریخته بود از ماها قبل. با اینکه وکلای جان بهش گفته بودن توی دادگاه یه گوشه بشین حرف نزن بذار ما همه چیزو میبریم جلو، اما یک سره میرفت تو جایگاه تا صحبت کنه. برای بقیه جان رفتارش خیلی آشفته به نظر میرسید. هی با گوشش بازی میکرد، گوششو میکشید،
حرکت دستاش خیلی اگریسیو بود، دستاشو زیاد تکون میداد، بازو بسته میکرد، سرشو میمالید، با گوشاش بازی میکرد، با یقش بازی میکرد، حالتهایی که انگار استرس داره، انگار ناآرومه. وقتی که داشت یه دروغی رو میگفت با بادی لنگویج شما قشنگ میفهمیدی این آدم داره دروغ میگه. توی دادگاهش وقتی به اون قسمتی میرسن در رابطه با تیموتی و بهش میگن تو شهادت دادی که تیموتی قاتله در صورتی که تو قاتل بودی، چرا همچین شهادت دروغی دادی؟ خیلی راحت برمیگرده میگه نمیدونم، من اصلا اعترافات اون موقع رو فراموش کردم، من اینا رو گفتم اصلا یادم نیست. درسته که جان ذره سنش اینجا رفته بالا، مثلا یک آدم تو اون قدم بالا نیست اینجا، سنش فکر می‌کنم 50 خورده ساله باشه، ولی داشت این موضوع سوء استفاده میکرد، در صورتی که اتفاقا خیلی هم خوب حواسش به همه چی بود، همه چیزم میفهمید از من و شما هم بهتر. گفتیم توی دادگاهش دادستانی و قاضی و کلا آدم‌هایی که توی دادگاه شرکت کرده بودن نمیتونستن دیوانگی جان رو قبول کنن. در واقع این روشی که زنها رو میکشت و یه جا قایم میکرد، به بهترین روش ممکن هم قایم میکرد که کسی بویی نبره، نشون دهنده این بود که این آدم کاملا عقلش سالمه، کار میکنه، میدونه اون کار بده و داره برای همین از جامعه پنهانش میکنه. وکیلش به هیئت منصفه میگه خواهشاً توجه کنید به این مواردی که دارم ذکر میکنم، من برای همین میگم این آدم دیوونه است. این آدم زنان رو کشته و در حال مرگ وقتی که مرده بودن باهاشون رابطه جنسی برقرار کرده. یک مرد نرمال که این کار رو انجام نمیده. این مرد موهایی از قسمت اندام جنسی زنان رو به عنوان کالکشن واسه خودش جمع کرده. کی آخه همچین کالکشنی جمع میکنه؟ کدوم مرد عاقلی میتونه کنار اجساد زندگی کنه، غذا بخوره، بخوابه؟ معلومه این آدم عاقل، یعنی همه این داستانا رو داشت میگفت از جنایات خود جان، داشت بر علیه این سوء استفاده میکرد. استفاده واقعا نمیشه گفت که بگه این آدم دیوونه است. قاضی هم زیر بار این حرفا نمیرفت. قاضی میگه تنها یک واقعیت وجود داره، اونم این که این آدم یک منحرف جنسیه. منحرف جنسی دیوانه نیست، این دوتا با هم فرق دارن. جان یک هیولاه و علنا مثل یک هیولا رفتار میکنه. دیوونه ها هیولا نیستن. دادگاهاش خیلی هم طولانی نبود، 4 روز طول کشید. هیئت منصفه 1 ساعت و 20 دقیقه میرن برای تصمیم گیری و بعد از این که میان بیرون جان رو مجرم شناسایی میکنن و قرار میشه که اعدام شه. جان درخواست تجدید نظر نمیزنه، اما یه باور عجیبی داشت، یعنی این آدم تا انتهای کیس میخواد ما رو سورپرایز کنه. یه باور عجیبی داشت، میگه که مجازات اعدام برای اشخاص قاتل خیلی اشتباهه. اشخاص قاتل بیمارن، یعنی قتل یک بیماریه و پزشکا باید تلاش کنن بتونن این بیماری رو درمان کنن. شما باید به جای اینکه یک شخصی که قتل انجام داده رو اعدام کنید، درمانش کنید. در نهایت توی 15 جولای 1953 توی زندان جان رو دار میزنن. اما این پایان قضیه نبود. بعد از اینکه جان رو اعدام میکنن یه سری بحث و حرف و حدیث به وجود میاد. خب یک آدم بیگناهی رو کشته بودن دیگه و یه تیم تحقیقاتی میذارن که بیان تحقیق کنن ببینن اصل قضیه چی بود. آیا واقعا میخواستن ببینن آیا واقعا تیموتی بیگناه بوده یا نه. یه آقایی رو، مأموری رو به اسم جان اسکات میذارن روی این پرونده تا بررسی کنه و ببینه آیا عدالت اجرا شده توی این کیس یا نه. عدالت منظور این که تیموتی هم قاتل بوده یا کاملا ناعادلانه کشتنش. به جان اسکات فقط 11 روز فرصت میدن تا تمام اسناد و مدارک رو مورد بررسی قرار بده. چنین پرونده سنگینی واقعا توی 11 روز بررسی کردنش ناممکنه. اما به هر حال این آدم برمیگرده میگه نه، منم تحقیق کردم و تیموتی قاتل بود، ما شخص درستی رو اعدام کردیم. اما تا به همین امروز اکثر آدم‌ها از جمله خود من باورشون بر اینه که تیموتی کاملا بیگناه اعدام شد. در واقع اینجوری گفتن تا سیستم عدالت خودشون رو زیر سوال نبرن. اعترافات تیموتی رو علنا دستکاری کردن. خب یادتونه که سوادم نداشت دیگه، اصلا نمیتونست بفهمه که چیا براش نوشتن. و علاوه تمام اون مواردی که من براتون ذکر کردم، تمام مشخصاتی که نشون میداد اینا الگوی قتل جانه، نه تیموتی. حتی 2 سال بعد باز مردم صداشون در میاد، خیلی تظاهرات میکنن، از نیروی
پلیس این رو میخوان که باید برای ما این رو مشخص کنی شما تیموتی رو به ناحق اعدام کردید، ولی باز پلیس یه سری مدارک علنا چرت و پرت، مدارک الکی، مدارکی که فقط دهن پر کن باشه ساکت شن مردم، به مردم ارائه میده، میگه نه به این دلیل تیموتی سابقه خشونت داشت، تیموتی همسرش رو میزد، تیموتی همسایه ها ازش خیلی شاکی بودن، بارها صدای دعواشون رو شنیده بودن، به این دلایل نه تیموتی بود که همسرش رو کشته بود. میگم فقط میخواستن جو رو ساکت کنن از طرفی و از طرف دیگه هم نمیخواستن زیر بار برن که بابا ما شخص اشتباهی رو اعدام کردیم، علنا یک آدم و بیگناه ما بردیم پای چوبه دار. حتی بعدها 2 نویسنده 2 کتاب در رابطه با این کیس کامل نوشتن بر اساس تحقیقات خودشون و توی این کتاب‌ها خیلی قشنگ و مفصل توضیح دادن چرا به چه دلایلی پلیس داره دروغ میگه به مردم. تیموتی کاملا ناعادلانه اعدام شد. تیموتی قاتل نبود. تیموتی شاید آدم درستی نبود، شاید همسر مزخرفی بود، شاید انسان بی خودی بود مثلا، اما قاتل نبود. شماها شخص نااشتباهی رو اعدام کردید. یک فیلم از این کیس ساختن، فکر می‌کنم برای سال 1971 باشه. اینجا براتون کاورش رو میذارم. فیلم جالبیه، اگر که علاقه داشتید، حالا به فیلم‌های قدیمی علاقه دارید، اینو میتونید ببینید. کتابی هم که شاید بهترین کتابی باشه که در رابطه با این کیس کاور شده نوشته شده، اینجا باز عکسشو براتون میذارم اگر به مطالعه کردن علاقه دارید. پرونده ما به پایان رسید. ممنون که با من همراه بودید. اگر تا همینجا با منید یعنی خیلی خیلی باحالید و بدونید که دوستتون دارم. این همراهی شما به من انرژی میده. یکی از دلایلی که این همه تایم من، پرونده واقعا طولانی بود، سنگینی بود، سوای حالا کاور کردنش من چند هفته داشتم اطلاعاتش رو جمع میکردم. دلیل اصلی که من واقعا الان انتهای کیسه، نمیدونم اینو حس میکنید یا نه، هنوز من انرژی دارم. دلیل شما هایید. همراهی شما تا انتهای کیس به من این انرژی رو میده که من از اول تا آخر خیلی با نشاط بیام برای شما داستان رو تعریف کنم. یادتون باشه اگر لایک نکردید، لایکتون خیلی خوشحالم میکنه. اگر هنوز سابسکرایب نکردید، سابسکرایب کنید. دعوتتون میکنم دکمه رو بزنید و همینطور به ویدیوهای قبلی هم سر بزنید اگر علاقه‌مند به ترو کرایم هستید. مراقب خودتون باشید. توی پرونده های بعدی میبینمتون.